دوستان عزیز سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدین به کانال فایتر دیلی. من مزدک هستم و توی این ویدیو میخواستم در مورد مسابقات UFC 311 صحبت کنم. اولین کارت پیپر ویو سال 2025 UFC که مطمئنم یکی از بهترین کارت‌های سالم میشه. یعنی یک سال دیگه وقتی که داریم در مورد بهترین ایونت های سال 2025 صحبت میکنیم، حتما در مورد این کارت هم صحبت خواهیم کرد. چرا؟ چون که همین که فایت های خیلی بزرگی قراره توی این کارت برگزار بشن، همین که این فایت ها اهمیت خیلی زیادی دارن و چند نفر میتونن بیان تاریخ سازی کنن. یکیشون اسلام مخاچوه که اگر بیاد آرمان ساروکیان رو شکست بده، به اولین کسی تبدیل میشه توی UFC که 4 بار پشت سر هم از کمربند قهرمانی سبک وزن UFC دفاع کرده. هیچ کس دیگه ای قبل از اسلام مخاچف 4 بار پشت سر هم از کمربند قهرمانیش دفاع نکرده. الان در حال حاضر اسلام مخاچف در کنار حبیب نورماگومدوف، بی جی پن که اینجا توی عکس میبینین و بنسون هندرسون، اینا همونجور که میبینین اینجا نوشته 4 4 4 4، ولی اینا منظورشون 4 برد تایتل فایته. یعنی اول که اومدن کمربند قهرمانیشون رو بردن اونم حساب کردن، ولی ما داریم بعد از قهرمانیشون میگیم، چون که بعد از قهرمانی میان از کمربند قهرمانی دفاع میکنن و تازه بعد از قهرمان شدن اون دفاع ها رو میشمارن. و منظورم اینه، یعنی بی جی پن، بنسون هندرسون و حبیب نورماگومدوف و اسلام مخاچف، این بنسون هندرسون، این هم حبیبه که همه دیگه میدونین کیه. اینا در حال حاضر 3 بار پشت سر هم از کمربند قهرمانیشون دفاع کردن، ولی اسلام مخاچف میتونه با شکست دادن ساروکیان همه رکوردها رو بزنه و میشه گفت به بهترین سبک وزن تاریخ UFC هم تبدیل بشه، چون که یک رکورد دیگه هم میزنه اسلام مخاچف. و اون چیه؟ اون اینه که با شکست دادن ساروکیان 15 تا برد پشت سر هم توی کارنامه‌اش ثبت میکنه. همین الان هم رکورد داره اسلام مخاچف توی دسته سبک وزن، یعنی 14 تا برد پشت سر هم داره تو دسته سبک وزن. قبل از اون حبیب بوده 13 تا برد پشت سر هم، ولی میتونه بیاد اون رکورد 14 رو به 15 افزایش بده و علاوه بر اون رکوردی که تو دسته سبک وزن میزنه، توی UFC هم به دومین کسی تبدیل میشه که 15 تا برد پشت سر هم داشته. همونجور که تو تصویر میبینین الان رکورددار بردای پشت سر هم توی UFC دست اندرسون سیلواس، قهرمان سابق میان وزن UFC، یکی از اسطوره‌های UFC. و بعد از اونم کامارو عثمانی که 15 تا برد پشت سر هم داشته و مخاچف هم اگر بیاد ساروکیان رو بزنه 14ش تبدیل میشه به 15. یعنی 2 تا رکورد میتونه بزنه، یکی بردای پشت سرم تو دسته سبک وزن و یکی هم دفاعای پشت سرم تو دسته سبک وزن. حالا علاوه بر اسلام مخاچف، عمر نورماگومدوف هم میتونه بیاد تاریخ سازی کنه و در خانواده نورماگومدوف میتونه به دومین کسی تبدیل بشه که اومده توی UFC قهرمان شده. همونجور که میدونین اولین نورماگومدوف حبیب بود که اصلا اومد اسم نورماگومدوف رو مشهور کرد، قهرمان سبک وزن UFC شد و به یکی از بهترین فایترهای تاریخ UFC هم خودش رو تبدیل کرد، بدون شکست بازنشسته شد، قهرمان شد. و الان عمرشون هم که پسر عموی حبیبه، اونم بدون شکسته و میتونه بیاد قهرمان بشه و به دومین قهرمان در خانواده نورماگومدوف و ایلو طایفه‌شون تبدیل بشه. اینم یه تاریخ سازی دیگه. و فایتای خیلی جذاب دیگه هم توی این کارت قرار برگزار بشن. فایت یوری پرازکو جامال هیل، وای یه نفر توی این فایت ناکوت میشه، یعنی اصلا دیگه ردخور نداره. من هیچ دسیژنی توی این داستان نمیبینم. حیف که 3 رانده
5 راند بود که دیگه 100% میگفتن توش نوکوت میبینیم که به نظر من شاید زیر 2 راند باشه این فایت. و بنیل داریوش قرار مبارزه کنه مقابل رناتو مویکانو. راینر دریدر قهرمان سابق وان چمپیونشیپ مقابل کوین هالند مبارزه داره. گوشکوف طلبات یکی از استعدادهای UFC. خیلی فایتای جالبی توی این کارت قرار برگزار بشن. بچه‌ها در مورد تموم فایتای این کارت صحبت میکنم، یکی یکی در موردشون صحبت میکنم، فایت‌ها رو پیش بینی میکنم و برخلاف بقیه ویدیوهایی که من درست میکنم توی این ویدیو میام از اولین فایت شروع میکنم میرم تا آخرین فایت، یعنی از فایت تگیر و کلیتون کارپنتر شروع میکنم میرم تا فایت آخر و مین ایونت که فایت اسلام مخاچف و آرمان ساروکیانه و احتمال داره در مورد چیزهای دیگه هم توی این ویدیو صحبت کنم. مثلا چی؟ مثلا اتفاقی که دیروز واسه حبیب نورماگومدوف افتاد، از هواپیما پیادهش کردن، احتمالا در مورد این داستان هم صحبت میکنم. امکان داره این ویدیو طولانی بشه، به خاطر همون میام این ویدیو رو قسمت میکنم. دقیقه تمام قسمت ها رو میذارم توی کامنت ها، اونجا میتونید بریم ببینید در مورد چه چیزایی توی این ویدیو صحبت کردم. اگر از یه قسمتی خوشتون نیومد میتونید برید قسمت بعدی. همینجا هم بچه‌ها عذرخواهی کنم به خاطر ویدیوی قبلی، صداش افتضاح بود، یعنی من خودم خیلی اعصابم خراب بود چون که خیلی ویدیوی مهمی بود واسه خودم، ولی خب نمیدونم چرا صدا رفته بود پایین. آقا صدای میکروفون رفته بود پایین. الان اینجا صدا رو گذاشتم مکس، یعنی همینجا دارم بهتون میگم بچه اگر صدای من الان داره گوشاتون رو اذیت میکنه صدا رو بیاریم پایین، چون که دیدین ما ایرانی هم مخصوصا من خودم احساس میکنم بلندگو قورت دادم، امکان داره یهو صدام بره بالا یا گوشه یکی اذیت بشه. بخاطر همون میگم اگر صدا اذیتتون میکنه صدا رو یه مقدار بیارین پایین بچه‌ها. همینجا هم تا فراموش نکردم ممنون میشم همینجا ویدیو رو لایک کنین. اگرم اولین بار دارین ویدیوهای ما رو میبینین بهتون خوش آمد میگم، امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد و شما هم سابسکرایب کنین. بچه دمتون گرم به خاطر این همه کامنت مثبت و انرژی مثبتی که به من میدین، واقعا ممنونم از شما، دمتون واقعا گرم بچه. آقا دیگه این حرفا رو بذاریم کنار، بریم وارد کارت UFC 311 بشیم و از فایت تگیر اولانبکوف و کلیتون کارپنتر شروع کنیم. کلیتون کارپنتر بدون شکست، آمریکایی و تگیر اولانبکوف هم تیمی اسلام مخاچف و عمر نورماگومدوف و تو تیم حبیبینوس، فایتر خوبی هم هست. این فایت هم قراره توی دسته فلای ویت برگزار بشه، سبکترین کلاس وزنی UFC، دسته مگس وزن UFC. تگیر رکورد 16-2 همینجوری که میبینین. فایتر خوبیه. تنها اشکالی که من میتونم از این بگیرم، اشکال که چه عرض کنم، منظورم اینه که تنها انتقادی که من میتونم اینجا بکنم اینه که الان باید بهش یه فایتر تاپ بدن، میدونین. بذار من برم این رنکینگ ها رو بیارم. مثلا اگر اینجا بریم دسته فلای ویت رو با هم دیگه نگاه کنیم، اینجاست میبینین که تگیر توی رنکینگ ها 11 و حریفش کجاست؟ حریفش خدا کجا گذاشتم حریفشو؟ توف تو شانس. اینه حریفش که کلیتون کارپنتره، این سومین فایتشه توی UFC. حالا من میدونم دسته فلای ویت UFC یکم عمقش کمه، فایترهای شاید خیلی به اندازه دسته سبک وزن فایتر نداشته باشن، ولی به هر حال به نظر من با وجود اینکه کلیتون کارپنتر فایتر خیلی خوبی هم هست، بدون شکست هم هست و میتونه واسه تگیر فایت سختی باشه، با شانس بیشتر رو بدیم به تگیر اولانبکوف، چون که از تیم بهتری میاد،
با فایترهای بهتری داره تمرین میکنه، با عمر نورماگومدوف و حبیب و اسلام مخاچف و اینا داره تمرین میکنه. خیلی تیم قوی دارن و توی UFC هم خداییش عملکردش بد نبوده. تنها شکستش مقابل تیمی الیوت اومد. تیمی الیوت هم واقعا فایتر خوبیه. الان که دیگه اصلا چند وقتی ندیدمش مبارزه کنه، شاید بازنشست شده باشه، ولی تیمی الیوت چی بود اسمش؟ تیمی الیوت بود یا جیمی الیوت بود؟ الان اسم کوچیکش فراموشم شد. ولی خب این تیم الیوت وقتی که حتی سر کمربند با دیمیتریوس جانسون مبارزه کرد، حتی واسه دیمیتریوس جانسون هم سخت بود. یعنی دیمیتریوس جانسون سرویس شد تا اومد اینو برد. به خاطر همین میگم این تنها شکستش مقابل تیم الیوت اومد و میبینید فایترهای خوبی هم برده. این سیلوا تو فایت قبلیش با مانل کپ مبارزه کرد. مانل کپ اومد باش بازی کرد، ولی خب این فایتر بدی نیست. یا این ناسیمنتو که اینجا شکستش داده، ناسیمنتو هم تو تیم چارلز اولیویرا ایناست. منظوری که اولانبکوف فایتر بدی نیست، ولی خب الان دیگه یواش یواش باید بهش فایترهای تاپ بدن، یعنی تو تاپ 10 حداقل. متوجهین؟ به نظر من کلیتون کارپنتر میتونه شاید یه مقدار واسش مشکل بشه، ولی خب باید شانس بیشتر رو بدیم به تاگیر اولانبکوف. الان اینجا نمیدونم آدسشون چیه، اینجا نزدن، آدسا رو نزدن. بریم فایت بعدی. اون فایت میگیم آقا تاگیر اولانبکوف، میگم دسیژن میزنش. ریکی تورسیوس مقابل برناردو سوپای. ریکی تورسیوس تونی فرگوسون قلابیه. اگر بخوام خیلی سریع اینو آنالیز کنم واسهتون، تونی فرگوسون قلابیه. نمیدونم چرا یکم منو یاد تونی میندازه. البته سبک مبارزش زمین تا آسمون با الکوکویی خودمون فرق میکنه، ولی یکم به قول انگلیسی ها یکم فلشیه، یعنی یکم بخواد کارای قشنگ انجام بده و اینا، ولی اصلا شبیه تونی نیست. نمیدونم چرا منو یاد تونی، شاید به خاطر اینه که برنامه التیمیت فایتر رو برده. من اصلا هنوز تو کفم که این چجوری اومد برنامه التیمیت فایتر رو برد. و چون که حالا تونی هم اومده برنامه التیمیت فایتر رو برده، شاید یکم به خاطر اونه، شاید یکم قیافشه که منو یاد تونی میندازه. و چون که مکزیکیه، اصالتا مکزیکیه، این چیزاش یکم شبیه تونیه. وگرنه تونی کجا این کجا. یه زمانی برنامه التیمیت فایتر یه کلاسی داشت واسه خودش. قهرمانا می اومدن یا کانتندر می شدن توی یو اف سی، یا قهرمان می شدن توی یو اف سی، یا خیلی معروف می شدن توی یو اف سی. مثلا تونی فرگوسون قهرمان التیمیت فایتر بود، نیت دیاز قهرمان التیمیت فایتر بود، مایکل بیسپین قهرمان التیمیت فایتر بود و خیلی های دیگه که الان اینجا فراموش کردم. رشاد ایونز. حالا من نمیخوام خیلی به گذشته نگاه کنم، شاید خیلی ها اینجا نشناسن، ولی مثلا کلوین گستلوم، خیلی ها توی التیمیت فایتر قهرمان شدن. کامارو عثمان قهرمان التیمیت فایتر بود. اون موقع کجا، الان کجا؟ الان ریکی تورسیوس اگر بریم نگاه کنیم، فکر کنم فقط یک برد داشته توی یو اف سی. به غیر از اون همه شو باخته. توی یو اف سی میبینید. فکر کنم نه، اینجا بذار همینجا برم نگاه کنم دیگه، چرا دارم حدس میزنم آقا. بذار ببینم چند تا فایت داشته توی یو اف سی. اولین فایتشو که باخت، دومین فایتش اومد برد. این کی هستن یارو؟ های استند. کسایی که نمیشناسیم اصلا زده. به برادر فراز زهابی باخت، به ایمان زهابی باخت. باشه اومده نیت ناتیویداد برده که اینا خیلی معروف نیست. باشه اومده به روزاز جونیور باخته. دو تا برد داشته توی یو اف سی، ولی مثلا مقابل حریفایی که اصلا حریفای تاپی نبودن. متوجهین؟ یعنی فقط حریفایی که اصلا معروف نیستن و اینا میاد میزنه.
الان شاید خیلی این برناردو سوپا یا نشناسن، ولی خب این اصالتا آلبانیه ولی توی سوئد بزرگ شده. من چون که خودم تو سوئد زندگی میکنم اینو میشناسم. اینو چند ساله همه میگن یکی از این استعدادای تاپه و فایت قبلیش هم که مقابل وینیسیوس اولیویرا نوکوت بدی شد، یکی از بهترین نوکوتای سال پیشم شد، همون نوکوتی که گذاشتیم با زانو پریزد نوکوتش کرد، این همونه. ولی اون فایت هم حالا میتونست بیاد ببره. خب اون فایت رو بذاریم کنار هستن. الان من امیدوارم که توی این فایت بیاد برناردو سوپای خودشو نشون بده. به نظر من که میاد این ریکی تورسیوس رو میزنه. این ریکی تورسیوس اصلا منو ایمپرس نکرده خودش. همونجوری که گفتم تونی فرگوسون قلابیه، یعنی اصلا خیلی تعجب میکنم بیاد این فایت ببره. من دوست دارم و میگم برناردو سوپای میاد میبره. امیدوارم فقط یکم حواسش رو جمع کنه، مثل فایت قبلی یوهی مثلا حواسش پرت نشه نوکوت بشه. ببینیم چی کار میکنه. دومی فایتشه برناردو سوپای توی یو اف سی. بچهای آلبانی هم اینو بهتون بگم، من رفیقای آلبانی زیاد دارم توی سوئد، زیادن توی سوئد. بچهای باحالی ان، رفیقای خیلی خوبی دارم از آلبانی، یعنی مثل خودمونن، مثل ایرانیان، یعنی اخلاقا اینجوری ان. به هر حال آقا بریم فایت بعدی. رینیا ناکامورا و موین غفوروف، برادر تاجیکمون. مطمئنم الان تمام بچهای تاجیک امیدوارن که موین غفوروف بیاد ببره، ولی خیلی حریف سختی گذاشتن جلوش بچه‌ها. این رینیا ناکامورا فکر کنم توی مسابقات جهانی کشتی مدال برنز گرفته اگر اشتباه نکنم و زیر 23 سال یا زیر 21 سال هم مدال طلا گرفته تو کشتی. الان بدون شکست وارد یو اف سی شده، یکی از این استعدادای دسته بنتام ویت یو اف سی، توی دسته خروس وزن یو اف سی یکی از استعداداست و یکی رو گذاشتن جلوش که حالا شاید بتونه بیاد ببره، چون که موین غفوروف قبل از اینکه بیاد وارد یو اف سی بشه فکر کنم قهرمان ال اف ای بود و اتفاقا فکر کنم آقا نیما هم تو کورنرش باشه. آقای نیما مظهری چند تا مصاحبه هم داریم باش. اتفاقا آقا نیما هم همین هفته‌ای که گذشت توی کورنر نورولا آلیف بود، یه فایتر تاجیک دیگه که بهش میگن تاجیک ایگل چون که قیافش مثل قشنگ مثل حبیب بدون شکست هم هست. آقا نیما تو کورنر اون بود، نورولا هم اومد برد، با دسیژن اومد برد، یه دسیژن نسبتا قاطعانه. دمش گرم، بهش تبریک میگیم. حالا من فکر میکنم آقا نیما تو کورنر موین هم باشه، ولی همونجوری که گفتم بچه‌ها فایت خیلی سختیه واسه موین. از این فایت‌های قبلیش رو بهتون نشون بدم. ببینین الان رینیا ناکامورا الان فایت چهارمشه توی یو اف سی. 3 نفر رو شکست داده. الان موین غفوروف هم دمش گرم فایت قبلیش اومد برد، با 2 تا شکست سنگین شروع کرده بود توی یو اف سی. یعنی اگر این فایت قبلی رو میباخت امکان داشت دیگه باش ادامه ندن و هنوزم خطر ازش رفت نشده. یعنی اگر بیاد این فایت رو ببازه امکان داره، نمیدونم، شاید واسهش خیلی سخت بشه توی یو اف سی ادامه بده. به هر حال موین اینجوری که من دارم میبینم قبلا با مراب دوالیشویلی خیلی تمرین کرده. الان هم فکر میکنم واسه فایت مراب دوالیشویلی که الان با عمر مبارزه داره خودش هم داشته با مراب تمرین میکرده. توی تیم مرابینا هم یه جورایی هست، یعنی مثلا با مراب زیاد تمرین کرده و این خودش میتونه خیلی به نفعش باشه. ولی همونجوری که گفتم رینیا ناکامورا خیلی جوونه، یه استعداده. بذار ببینم موین چند سالشه. موین هنوز 28 سالشه، رکورد بزرگی داره. میبینی الان مثلا فایتای زیادی داره، 18 بار 6 تا باخت، تجربه خیلی زیادی داره. ولی رینیا ناکامورا یه کشتیگیر ژاپنیه، یعنی سبک کشتیگیری داره
نمیدونم موین بتونه خاکش کنه و اینا، چون که همونجوری که گفتم کشتیگیر بود و اینا. این رینیا هم 28 سالشه، هم سن و سال همن. موین تجربه بیشتری داشته، ولی اگر بخوایم با مغزمون یعنی رأی بدیم، نظر بدیم، باید بگیم رینیا ناکامورا شانس بردش بیشتره. من احتمال میدم شاید با دسیژن، ولی بعیدم نمیدونم که موین بیاد ببره، چون که موین هم همونجوری که دیدیم خیلی با تجربه است. با مهراب هم تمرین کرده توی این شاید حداقل 1 ماه اخیر، 2 ماه اخیر، اینجوری که من داشتم نگاه میکردم توی این برنامه UFC Countdown، توی داشت با مهراب و اینا میدوید و تمرین میکرد و اینا. و قبلا هم با آقا نیما قبلا نزدیک 1 سال پیش 2 سال پیش صحبت میکردم، توی اون مصاحبه‌ای که قبلا داشتیم با آقا نیما، اون میگفت آقا داشت با این همتیمی مهرابینا بود و چه کسی از قهرمان بنتم‌ویت UFC بهتر، کسی رو نداریم. منظوری که میتونه واسه رینیا ناکامورا هم یه مقدار مشکل ساز بشه. آقا بریم فایت بعدی. این فایت تقریبا 50-50 است آقا، ولی شانس بیشتر اگه آدم بخواد با عقلش یکم. بچه این بوی آپست هم میاد، یعنی من میتونم ببینم موین بیاد این فایت رو بزنه. هرچی دارم بیشتر فکر میکنم احساس میکنم موین میتونه بیاد این فایت رو ببره. مطمئنم که ناکامورا فیوریت، وای منفی 500، یعنی هر کی الان اینجا میبینین مثبت 380 موین، یعنی هر کی بره $100 بذاره رو موین در کل $480 میبره، یعنی $380 مثبت میره. حالا من نمیگم برین شرط بندی کنین، فقط دارم میگم اونایی که آندرداگن، یعنی مثلا میان رو کاغذ میگن آقا این حریفه ضعیف‌تره میتونه بیاد ببازه، اونا همیشه آندرداگن و اینجا مثبتن. الان مثلا همه گفتن که این کارشناسا گفتن موین غفوروف میاد میبازه، ولی من میگم آقا همچنین غیر ممکن هم نیست. من اینجوری فکر میکنم. به هر حال آقا، چون که میخوام به بچهای تاجیک حال بدم، میگیم آقا میگیم موین با دسیژن میبره، ولی خب این دیگه با دلم یکم نظر دادم و یکم هم مغزم. آقا بریم فایت بعدی، کارول روسا با آیلین پرز. این آیلین پرز مطمئنم همه میشناسین دیگه، همونی که همش بعد از فایتا هر موقع میاد فایتاشو میبره شروع میکنه غیر میده، غیر هم که نمیده، پشتشو میلرزونه، بهش میگن تورک میکنه به قول انگلیسی ها، یعنی میاد اون باستنش همینجوری میلرزونه و اینا. حالا من اینجا عکسی آماده نکردم. 2 تا باختم داشته، آرژانتینیه، قیافش هم همچین مالی هم نیست، فقط چون که همش میاد غیر میده معروف شده. بعد از برده میپره بغل دی سی، لوس بازی رو میندازه دیگه. حالا شاید واسه بعضیا جالب باشه، واسه من نمیدونم. به نظر من توی این دور و زمونه دیگه هیچ چیزی باعث نمیشه که من تعجب کنم. توی فضای مجازی که میرم نگاه میکنم اصلا فقط میخوام برم بیرون، یعنی اینقدر چیزای عجیب غریبی میبینم تو فضای مجازی و اینستاگرام، خیلی فضای آلوده ایه. یعنی این کاری که این داره انجام میده با کاری که خیلیای دیگه دارن توی فضای مجازی انجام میدن هیچی نیست دیگه. ببین به کجا رسیدیم که این کارش به نظر من اوکیه، کارهای بدم اوکی شدن. به هر حال نمیدونم، یعنی این به خاطر سبک مبارزش به یاد من نمونده. یعنی اگر من بخوام تو فکرم بهترین صحنه‌های این دختر رو، بهترین صحنه‌های مبارزش رو بخوام یادم بیاد، یادم نمیاد. فقط غیر دادنش رو یادم میاد و اون لرزوندنشو. میدونین کارول روسا از طرفی دیگه بهتر و بهتر شده. فایت قبلیش هم که اومد پانی کیانزادو شکست داد و نسبتا قاطعانه، یه دسیژن قاطعانه اومد پانیا شکست داد. اینو حقیقت رو باید بگم. من خیلی ناراحت شدم پانی باخت، از خدا من بود که پانی بیاد ببره، ولی متاسفانه اومد پانی از پانی بهتر بود. یعنی پانی قشنگ کاملا خونین و مالین شده بود. و قبل از اون چی، اینجا عکس پانی رو میبینید،
پانی هم متاسفانه اینجوری که بوش میاد از UFC جدا شده الان. قبل از پانی با آیرین آلدانا مبارزه کرد. خیلی فایت بزن و وحشتناکی بود. میتونستن حتی اون فایت بهش بدن. ولی خب در نهایت آیرین آلدانا اومد برنده شد. قبل از آلدانا هم که اومده یانا سانتوس رو شکست داده. قبل از اون هم که اومد به نورما دومانت باخت. قبل از اون هم که لنسبر رو زد. ولی حریفایی که این زده کجا؟ من اصلا نمیتونم اینا رو مقایسه کنم. حریفایی که این زده رو اصلا خداییش کیان اینا؟ البته این ادوارزا رو میشناسم. این با لیون ادوارز اینا نسبتی نداره. اینجوری فکر نکنه که این نسبت داره با اون. نمیدونم این کیه بابا. اینو من زیاد ندیدم. این خیلی معروف نیست توی UFC. این زنم پودیلووا انگار از تو آشپزخونه بلندش کردن گذاشتنش توی UFC. این ایوان اسمیت هم که اصلا ول معطل بود توی UFC. اصلا هیچ استعدادی نداشت توی UFC. منظوری که آقا کسایی که این زده کجا؟ کسایی که کاروروسا زده کجا؟ بذار ببینم کی فیوریته. حالا خوبه اون یکی فیوریت باشه. نه دیگه اینجا دیگه گذاشتن کاروروسا یکم فیوریته. باید هم اینجوری باشه. به نظر من بعد از این فایت دیگه غیری در کار نیست آقا. کاروروسا میاد شکستش میده. من اینجوری فکر میکنم. اصلا تعجب هم نمیکنه. یعنی باید بیاد شکستش بده. اگر نزنش دیگه هیچی دیگه اصلا آبروریزیه تو دخترها. به هر حال حالا من اینو نمیشناسم. حالا شاید دختر خوبی باشه. ما فقط از اون غیر دادن و لرزوندنش و تورک کردنش بدم میاد. فقط امیدوارم مراب دوالیشویلی وقتی که این فایت داره این از اونجا خارج شده باشه. نه یاد اونجا حواس مراب دوالیشویلی رو پرت کنه. چون همونجا که میدونید مراب یه جا اینجوری بم اینجوری واسه مراب داشت قر میداد و مراب هم اینجوری زد رو باسنش. به هر حال منظورم اینه که نیاد اونجا حواس مرابو پرت کنه و اینا. یه شوخی بود آقا. بریم فایت بعدی. میگیم کاروروسا یا فینیش تو راند 2 یا دسیژن یا میتونم فینیش ببینم. احتمالا شاید راند 3. امیدوارم اینجوری بشه وگرنه میشه یه دسیژن. فایت بعدی آقا. گراند داسون مقابل دیگو فیرا. الان اتفاقا همون روزی که مسابقات قرار برگزار بشن، راستی بچه مسابقات کی برگزار میشن؟ همین یک شنبه‌ای که داره میاد که میشه 30 دی ماه. یعنی میشه بذار همینجا برم نگاه کنم یادم رفت. میشه 19 ژانویه. امروز 14 ژانویه است. امروز سه شنبه است. فایتا یک شنبه قرار برگزار بشن. به تاریخ شمسی هم میشه 30 دی. خب این از این. همون یک شنبه دیگو فیرا تولدشه. میشه 40 سال. خب از طرف دیگه گراند داسون جوونه و تا چند وقت پیش اگه از من میپرسیدیم من میگفتم آقا این یه استعداد نسبتا بزرگه ولی الان دیگه 30 سالشه. حالا توی MMA اونایی که 28 هم هستن 29 هم هستن آدم میتونه بعضی وقتا به عنوان استعداد نگاه کنه. ولی این یکی بابا بدجوری اومد به بابی گرین باخت. من دوست ندارم از این واژه استفاده کنم ولی فکش خیلی قوی نیست احساس میکنم. البته بابی گرین هم فایتر خیلی خوبیه. نگاه کنید اومده نادنریمانی هم شکست داده. نادنریمانی هم اصالتا ایرانیه ولی خب الان هم دیگه مبارزه نمیکنه. چقدر فایت داشته واقعا توی UFC. تو باشگاه خیلی خوبی تمرین میکنه. توی باشگاه آمریکان تاپ تیم با کسایی مثل داستین پوریر و خیلی از فایترهای دیگه. فایتر خوبی هم هست. فایتر نسبتا خوبیه ولی مثلا ببین اومده مارک مدسن رو شکست داده. جرد گوردن رو شکست داده. این بردش مقابل ایژماگولوف خیلی خوب بود به نظر من.
ولی بعد اومد یویی به بابی گرین باخت. بعد اومد سلکیو زد. ولی من نمیتونم دیگو فیرا رو دست کم بگیرم. خیلی فایتر سرسختیه، حتی با وجود اینکه 40 سالشه. فایت قبلیش اومد یکی از این استعدادایی که من فکر میکردم استعداد بزرگیه رو بد شکست داد. اومد ربکسکی رو شکست داد که خیلی برد خوبی بود واسهش. من واقعا کف کردم اومد ربکسکی رو شکست. من خیال میکنم این ربکسکی تبدیل میشه به یه کانتندر. اومد بد جوری به فیرا باخت. قبل از اون هم که اومد مایکل جانسون رو نوکوت کرد. بد مایکل جانسون رو نوکوت کرد. همون جوری که مایکل جانسون اومد آزایتا رو نوکوت کرد و بیهوش کرد، اونجوری فجیعانه اومد اون رو نوکوت کرد، همینجور هم دیگو فیرا اومد مایکل جانسون رو نوکوت کرد. یعنی مایکل جانسون تو هوا نوکوت بود، اصلا بیهوش بود، روحش از بدن جدا شد بیچاره. و من گفتم اصلا دیگه مایکل جانسون دیگه بر نمیگرده. ولی منظور این که چند تا برد خیلی خوب داشته. آخرین باختش هم که مقابل ماتیوش گمرات بوده که اونجا فکر کنم دندش شکست. یعنی ماتیوش گمرات اومد یه زیرگیری کنه، اینجوری رفت کنج قفس یهو دندش رو گرفت و اونجا دیگه یکم بدشانسی بود، آقا دندش شکست. و اکثر کسایی که دنده هاشون میشکنه آقا دیگه تسلیم میشن دیگه. آقا دنده شکستن امکان داره آدم خونریزی داخلی کنه، یعنی چیز یعنی کار سختیه. حتی کوین هالند هم که بعدم میریم در موردش صحبت میکنیم، فایت قبلیش دندش شکسته بود وسط راه گفت نمیتونم ادامه بدم، با وجود اینکه فایتر خیلی سرسختیه. و اینم با وجود اینکه فایتر خیلی سرسختیه اونجا اومد گفت که آقا من دیگه نمیتونم ادامه بدم. وسط فکر کنم راند 2 بود، اونجا اومد فایتو استاپ کردن. و آره دیگو فیرا قبلا اتفاقا با بنیل داریوش هم مبارزه کرده، یعنی 2 مرتبه هم با بنیل داریوش مبارزه کرد. بنیل داریوش هم هر 2 مرتبهشو به زور زدش. یعنی بنیل داریوش با وجود اینکه از فیرا خیلی فایتر بهتری بوده توی این سالها، باز هم به زور زدش. یعنی ما با دسیژن زدش. خب به نظر من با وجود اینکه 40 سالشه میتونه بیاد این گرند داستان رو بزنه. بذار ببینم آتسا چجوری هن. نگاه کنین گرند داستان فیوریته. من با این مخالفم آقا. من میگم دیگو فیرا میاد اینو میذاره. البته خیلی آدم از یه سبک کشتیگیری داره و میتونه به دیگو فیرا بچسبه و اذیتش کنه و اینا، ولی دیگو فیرا هم گرپلر بدی نیست، فایتر قویه. من دوست دارم بگم دیگو فیرا با وجودی که میدونم این فیوریت و شانس جوونتر و 10 سال از این جوونتر و همه اینا، بازم میتونم ببینم دیگو فیرا میتونه بیاد ببرش. یا من میتونم ببینم شاید ناکوتش کنه یا حتی با دسیژن ببره. من احساس میکنم دیگو فیرا شاید بیاد ببره. تولدش هم هست، الان هم آخرای دوران حرفه ایشه، مطمئنم میخواد پولای خوبشو در بیاره و یکم پولاشو پس انداز کنه. مطمئنم همه زورشو میزنه که بیاد گرند داستان رو بزنه. من یکم شاید شانس بیشتر رو بدم به دیگو فیرا. بچه‌ها تا اینجای ویدیو نگاه کردین، بچه‌ها ویدیو رو لایک کنین، دمتون گرم. آقا بریم سر فایت. این تازه اینا ارلی پرلیمز بودن. فایت ارلی پرلیمز یعنی فایت تگیر که اونجا اومدم گفتم ساعت 2:30 صبح یک شنبه به وقت ایران شروع میشن. فایت تگیر، اولانبکو و اینا رو دارم میگم و آره به وقت سوئد و آلمان و کشورهای اسکاندیناوی همونجوری که می‌بینی ساعت 12 نصف شب
شروع میشن. یعنی شنبه وقتی رسیم ساعت 12 شب، بین شنبه و یک شنبه ساعت 12 شب به وقت سوئد و کشورهای اسکاندیناوی و آلمان شروع میشن. به وقت انگلیس 11 شب یک شنبه. خب حالا بریم سر فایتای پرلیمز و فایتای مقدماتی. ساعتشو بذارین اول بگم. به وقت ایران میشه ساعت 4:30 صبح فایتای مقدماتی شروع میشن. به وقت سوئد و آلمان و کشورهای اسکاندیناوی 2 صبح یک شنبه و به وقت انگلیس ساعت 1 صبح یک شنبه فایتای مقدماتی شروع میشن که اولین فایتش هم هست زاکری ریس مقابل عظمت بکوف. چرا شد عظمت بکوف؟ فکر می‌کنم با یکی دیگه مبارزه داره، نکنه مصدوم شده. وایسا برم نگاه کنم. مثلا فایتای کنسل شده رو نگاه کنم. آره با سدریک دوموس مبارزه داشت قبلا. اینم بگم 2 تا فایت اینجا کنسل شدن. البته 2 تاییشون حریفای جدید دریافت کردن. یکی جانی واکر بود که متاسفانه مصدوم شد. یکی هم که الان اینجا دارم میبینم سدریک دوموس. جانی واکر آقا من دلم میخواست باشه، خیلی ضد حال بود آقا. جانی واکر مصدوم شد خیلی. این سدریک دوموس هم که الان میخواستم در موردش صحبت کنم کنسل شد فایتش. آقا بذار ببینم این حریف جدیدش که من تازه الان دارم میبینم. زاکری ریس مقابل فکر کنم یه روسیه دیگه عظمت بکوف، یا همین شاید یا چچنه یا داغستانیه. رکوردش چنده؟ 18-3 تو LFA اومده فایت داشته باشه. بذار برم قشنگ نگاهش کنم ببینم کیه. که قهرمان هم شد بابا. تو LFA قهرمان بوده این یارو. تو LFA قهرمان بوده. یه 2 تا دفاع هم داشته مسکه. این بهش میخوره فایتر خیلی خوبی باشه. چند تا برد هم داره نگاه کن. توی این 4 سال اخیر هم نباخته. تو ACA هم مبارزه کرده. به هر حال بهش میخوره فایتر خوبی باشه. من اینو شناخت خیلی زیادی روش ندارم، ولی خب بذارم چند تا برد. 6 تا ناکوت و TKO داشته. 8 تا ساب میشن داشته. بهش میخوره هم گرپلر خوبی باشه هم استرایکر خوب. بهش میخوره فایتر خوبی باشه. از طرفی دیگه زاکریس این هم فایتر خوبیه. این هم فایتر خیلی خوبیه. 3 تا فایت داشته توی UFC. فایت اولش رو بدشانسی باخت مقابل یکی از خنک‌ترین، معذرت میخوام اینجوری استفاده میکنم، ولی از لحاظ فایت آی کیو مقابل کسی که باخت خیلی تابلو بود اون یارو. قشنگ قبل از فایت ما اومدم گفتم خیلی فایت آی کیو اون فایتر پایینه. اومد یهویی باهوش شد، اومد برد. بذار اینجا بهتون نشون بدم کیو دارم میگم. آره فایت اول زاکریس توی UFC مقابل کودی براندج بود که پرید، اگر درست یادم باشه، یه اینجوری با پاهاش گردن اینو قفل کرده بود. یه جایی رفت واسه آرم بار، همزمان داشت خفش میکرد که این کودی براندج اینجوری بلندش کرد، اینجوری بردش بالا، همزمان که گردنشو قفل کرده بود اینجوری بردش بالا، بوم زدش پایین رو زمین که کلش که خورد توی دوشک اکتاگون، همونجا درجا ناکوت شد زاکریس. بعد از اون اومد 2 تا برد خوب داشت. مارکز رو تو راند 1 ناکوت کرد و بعدش اومد این دنیل مدینا رو 3 راند یه جورایی زد. به هر حال فایت سختیه. من اول میخواستم بگم زاکریس، ولی الان که میبینم یکی از این روسیا رو دادن بهش، چون که اینا بهش فایتر خوبی باشه، احتمال داره ببازه. نمیدونم بگم کی. 50-50 الان این فایت واسه من. این سایت BJ Penn هم ببندم. این چیه اینجا وا شد؟ آقا
بریم فایت بعدی. این گفتم این فایت 50-50 است. نمیدونم خودش بگم کی. این عظمت به کوف بهش میخوره با تجربه تر باشه، ولی اولین فایتشه توی UFC. 50-50 بچه ها. نمیدونم بگم کی. کسی روش چیزی نذاره. شرط بندی هم نکنین. نمیگم من برین شرط بندی کنین. حالا نمیخوام دوباره وارد اون داستان بشم. آقا هر کسی مسئولیت خودش رو بر عهده داره. به هر حال آقا بریم فایت بعدی. وای این فایت تو پرلیمزه. ژایلتون آلمیدا و سرگئی اسپیواک. نمیدونم اینجا درسته یا نه. آره آوردنش گذاشتن پرلیمز. خرس قطبی مقابل ژایلتون آلمیدا. ببین بچه‌ها این فایت جذابیه. خیلی خیلی کارت جذابیه. میبینید چقدر الان طول کشیده دارم همینجوری دارم صحبت میکنم. شاید نزدیک 40 دقیقه دارم صحبت میکنم، هنوز به فایت‌های خوبش نرسیدم. یعنی به فایت‌های مین کارت. به هر حال اینم خیلی فایت جذابیه. ژایلتون آلمیدا لامصب خیلی واقعا یک کانتندر خیلی سختیه. میتونه در آینده حتی بیاد حتی واسه تاماس فینال هم مشکل ساز بشه. یعنی گرپلر فوق العاده کار درستیه. عجله هم نداره که مثلا بیاد فایتو تموم کنه. اگه مثلا درست یادتون باشه فایتش مقابل دریک لوئیز و 5 راند همینجوری خاک کرده بود، تمومش نمیکرد. دریک لوئیزی که اصلا مثل لاک پشته، یعنی مثلا بخوره رود کمرش دیگه بلند نمیشه. یعنی وقتی هم که میخواد بلند بشه فقط بلند میشه، یعنی با زور میخواد بلند بشه، یعنی با تکنیک و این چیزا سعی میکنه. البته تو فایتش با ژایلتون آلمیدا خیلی سرسختانه جنگید، ولی ژایلتون آلمیدا الان تو رنکینگ‌ها 6م. برداشو بخوایم نگاه کنیم اومد رومانوف رو شکست داد، قبل از اون اومد به کورتیس بلیدز باخت، قبل از اون لوئیز رو زد، روزنسترایک رو زد، شمیل عبدالرحیموف رو زد، تورکال رو زد، هم سوئدیه. کسایی که گرپلینگ بلد نباشن، کشتی مشتی بلد نباشن 100% میبازن مقابل ژایلتون آلمیدا. ولی از طرف دیگه سرگئی اسپیواک کشتی بلده ولی خب قهار نیست، میدونین. حالا فایت قبلیش اومد تیبورا رو شکست داد، ولی قبل از اونم به سیریلگان باخت. البته اینم بگم سرگئی اسپیواک مقابل خوبا، فقط مقابل خوبا باخته. مثلا این مقابل تاماس فینال باخته، مقابل سیریلگان باخته. خیلی یواشه. به هر حال من شانس بیشتر رو یه مقدار میدم به ژایلتون آلمیدا. یعنی مثلا بین این دوتا بخوام مقایسه کنم، من میتونم ببینم آلمیدا در آینده یک کانتندر جدی میشه. اسپیواک هم میتونه بشه، اسپیواک هم جوونه، ولی به نظر من فایتر بهتریه. یکم شکم در آورده، مثل که الان داره یکم بیشتر غذا میخوره دیگه، انگار رژیم نمیگیره. به هر حال این خیلی فایتر خوبیه. ببینیم الان توی این فایت چیکار میکنه. به نظر من شانس بیشتر با خودشه. البته سرگئی اسپیواک هم آدم نباید زیاد دست کم بگیره. اسپیواک 7م، آلمیدا 6م. ببین به خاطر همین میگم تو وان چمپیونشیپ مثلا یکی مثل بوچچا، ببین من تو ویدیویی که بعد از فایت بوچچا و علی اکبریان رو درست کردم میگفتم وان چمپیونشیپ فقط دسته سنگین وزن داره. دسته سنگین وزنش خوبه تو MMA. وقتی که داریم در مورد وان چمپیونشیپ و کلاسای وزنی MMA صحبت میکنیم، کلاس وزنی سنگین وزن وان چمپیونشیپ خوبه. بعضیاشون میتونن بیان با سنگین وزن UFC واقعا رقابت کنن. بوچچا میتونه بیاد مثلا اسپیواکو بزنه، یا روگ میتونه بیاد واسه خیلیاشون مشکل ساز بشه. حتی مالیخین هم میتونه بیاد بعضیاشون رو بزنه، ولی به نظر من مالیخین میتونه به خیلیاشون هم ببازه، چون که جسش کوچیک‌تره. چون که الان ببین
بعدا وقتی که رفتیم در مورد راینر دریدر صحبت کنیم که قهرمان 2 کلاس وزنی بود، الان اومده تو UFC اصلا به زور داره فایتاشو میبره. ببینین راینر دریدر تو 2 کلاس قهرمان بود. الان دارم در مورد این فایت صحبت میکنم، ولی بذارین در مورد این هم صحبت کنم. الان که دارم در مورد این صحبت میکنم، بذارین در mورد این هم صحبت کنم، بعدن دیگه در موردش صحبت نمیکنم. راینر دریدر فایت دومشه توی UFC. فایت قبلیش اومد جرالد میرشارت رو برد توی UFC، کسی که حمزه چیمایف با اولین ضربه مبارزه ناکوتش کرد. تقریبا یه لشکر سیاهیه، یه لشکر سیاهی خطریه جرالد میرشارت. سابمیشن و ایناش خیلی خوبه، گرپلر نسبتا خوبیه، ولی حمزه اومد توی راند 1 زد ناکوتش که اولین ضربه فایت. راینر دریدر که قبلا قهرمان میدل ویت، قهرمان میان وزن و نیمه سنگین وزن وان چمپیونشیپ بود، جونش به لبش رسید تا اومد جرالد میرشارت رو برد. من این چیزی بود که قبل از فایت راینر دریدر رو آناتولی مالیخین میگفتم آقای آناتولی مالیخین الکی اینقدر گندش نکنی، کیو زده؟ راینر دریدر خوبه، ولی آیا واقعا در اون حدیه که همه فکر میکنن؟ راینر دریدر توی 2 کلاس وزنی قهرمان بود که اصلا فایتر نبود اونجا. دسته میان وزن و نیمه سنگین وزن وان چمپیونشیپ اصلا اونجا فایتر ندارن. تو وان چمپیونشیپ لات کوچه خلوت بود. همینطور آناتولی مالیخین هم لات کوچه خلوت بود وقتی که اومد اینو 2 مرتبه شکست داد و همه گفتن اوه قهرمان 3 کلاس وزنی، وای چی شد؟ انگانو رو میزنه، جان جونز رو میزنه. بابا یکم آرومتر باشین تو رو خدا. من به خاطر این میگم یکم الکی گنده نکنین همه رو. الان ببینین، الان فایت داره مقابل کوین هالند. کوین هالند یه فایتر متوسطیه توی UFC. آدم بعضی وقتا خیال میکنه کانتندر میشه، بعد فایت بعدی میبینی اصلا خیلی بد مبارزه میکنه، خیلی الکی میبازه، خیلی مثلا بیخیالی مبارزه میکنه. یه فایتر متوسطه، ولی اگر بدشانسی نیاره مثل فایت قبلیش، مثلا فایت قبلی کوین هالند و مقابل رومان دولیدزه دندش شکست. این هم دندش شکست همون چیزی که میگفتم. این رومان دولیدزه فایت قبلیش توی راند 1 یه جا دندش میشکنه. وقتی که رومان دولیدزه خاکش کرد و اونجا داشتن گرپلینگ و اینا کشتی میگرفتن و اینا، اونجا دندش شکست. وقتی که داشت غلط میخورد و اینا، نمیدونم دقیقاً کجا، ولی بین راند 1 و 2 به کورنرش گفت آقا دندم شکسته، نمیتونم ادامه بدم. اول راند 2 دیگه استاپ شد. اگر یه بدشانسی اینجوری نیاره، ببینید چقدر مشکل ساز میشه واسه راینر دریدر. البته راینر دریدر اومده گفته که آقا من میخوام فایت قبلی از عملکرد خودم راضی نیستم، میخوام بیام اینجا مثلا برم روش، یعنی اونجا تمومش کنم. ولی من فکر نمی کنم آقا. کوین هالند خیلی لاغر مردنیه، خیلی لاغره، بهش نمیخوره، ولی خیلی سرسخته. فقط نیاد اونجا مسخره بازی را بندازه و مثلا یا بین راندا بره با حبیب صحبت کنه و اینجوری کنه و اونجوری. از این کارا زیاد انجام میده، بیخیالی مثلا. فکر نمی کنم. من فکر میکنم فایت شاید راینر دریدر بیاد ببره، ولی اینو میخوام بهتون بگم، قهرمان سابق وان چمپیونشیپ که اینقدر همه گندش میگن 2 کمربند فلان و اینا، باید همچین کسایی رو راحت‌تر ببره. یعنی من میگم یه مقدار با مشکل احتمالاً میاد میبره، شاید هم حتی بیاد این فایت رو ببازه. این فایت 50-50 است. اصلا من کوین هالند رو دست کم نمیگیرم، فقط دارم میگم بعد شانسی نیاره، دندش نشکنه، از این اتفاقا نیفته. به نظر من میاد میبره. همونجوری که میبینین خیلی نزدیک فایته. سایت‌های شرط بندی هم گفتن آقا این اون چیزی که همه دارن وانمود میکنن نیست. قهرمان 2 کلاس وزنی وان چمپیونشیپ و فلان و اینا، لات کوچه خلوت. مخصوصا آناتولی مالیخین لات کوچه خلوته.
اونم همینطور. الان روگ نشون داد دیگه. به هر حال من میگم کوین هالند حتی میتونه بیاد اون فایتو ببره. این فایت هم که میگیم ژایلتون آلمیدا. فایت بعدی پیتون تالبوت مقابل راونی بارسلوس. من میگم پیتون تالبوت میاد میبره. این استعداد جوونیه و میتونه بیاد این فایتو ببره. راونی بارسلوس دیگه سنش هم رفته بالا و اینا و عمر ناکوتش کرد. مثلا الان این تالبوت اصلا بدون شکست فایت قبلیش هم اومد این گموری رو تو ثانیه 20 ناکوت کرد. سایمان هم تیمی دریکس دوپلسی رو توی راند 2 تمام کرد. من خیلی میگم سایمان میاد این فایت رو میبره. باخت. فایت سومش هم هست توی یو اف سی. الان بدون شکست همونجوری که گفتم که از این استعداد است. با این خالی هم که رو شکمش کوفته، چی میگن با این خالکوبی که کرده کسی نمیتونه اینو فراموش کنه. ما این نقطه سیاهی که زدم اونجا نمیدونم چرا معنیش چیه و اینا، ولی خب به هر حال آقا میگم راونی بارسلوس رو میاد میزنه. اگه راونی بارسلوس بزنه که اصلا خیلی آپست بزرگیه. میگیم یا راند 1 یا راند 2 میزنه ناکوت میکنه بارسلوسو. بوگدان گوشکوف، هر موقع میگم گوشکوف یاد گوشکوب میافتم، ولی خیلی فایتر قدرت ناکوت داره. ازبکیه. قبلا هم توی همین سازمان روسی که بچه ایرانی اونجا مبارزه کردن مبارزه میکرد. مثل هم فکر کنم همون شبی که مسعود سفری توی یه سازمان روسی بود، الان MMA سیریز یه چیز اینجوری، چند تا از این بچهای ایرانی اونجا مبارزه داشتن. سجاد زبرجد اونجا فایت داشت، مسعود سفری فایت داشت، فکر کنم علی فولادی هم اونجا فایت داشت اون شب. این هم فکر کنم اونجا فایت داشت. ولی خب اینا شاید حالا تیمای قوی تری دارن، رابطه های بهتری دارن و شاید راحت تر بتونن ویزا بگیرن این ور اون ور. مثل ایرانی‌ها اون دغدغه‌ها رو نداشته باشن. به خاطر همین اینا سریعتر میتونن وارد یو اف سی بشن. راحت تر واسهشون وارد یو اف سی بشن. مشکل همینه دیگه. الان ببین یو اف سی خیلی راحت‌تر میتونن وارد شن. مثل سابق نیست. سابق اصلا خیلی سخت بود وارد شدن به یو اف سی. الان راحت‌تر شدن. ولی مثلا خیلی از این بچهای ایرانی اصلا نمیتونن اصلا از ایران برن بیرون. یعنی سخته. پاسپورت ایرانی کسی قبول نداره. به هر حال این بوگدان گوشکوف از اون سازمان میاد. اون شبی هم که میگفتم بچهای ایرانی فایت داشتن، فکر کنم اون شب هم فایت داشت. جانی واکر هم اون شب اونجا مبارزه داشت و اینا. به هر حال اونم الان تو یو اف سیه. منظورم میگه 2 تا از اون موقع وارد یو اف سی شدن. مثلا مسعود سفری که قهرمانشون بود، البته خب الان وارد یه جای دیگه شده که یکم هایپ داره، یه سازمان جدیدی وا شده و اینا که خیلی ها رفتن اونجا، گگارد موساسی و خیلی از این فایترهای قدیمی و اینا. ولی خب هنوز چیزی برگزار نکردن که ببینیم چه جوریه. فقط فعلا در حد حرفه. منظوری که هم گوشکوف هم جانی واکر 2 تاییشون الان وارد یو اف سی شدن، ولی مثلا مسعود سفری که قهرمانشون بود هنوز بیچاره هنوز تو ایرانه، چون که ایرانیه. به هر حال شب پارتی نداشته باشه، ویزا نتونه به راحتی بگیره و شاید خیلی مشکلای دیگه. بوگدان گوشکوف قرار بود با یکی دیگه مبارزه کنه، با جانی واکر مبارزه کنه. جانی واکر مصدوم شد، الان یکی دیگه رو گذاشتن به جاش. بیلی الکانا معروف نیست زیاد. خدا اینو گذاشتن فیوریت. چجوری آخه؟ فکر کنم مال هاوایی ایناست این فایتره. قیافه‌شو بخوام بهتون نشون بدم، چون که اینا من خود اصلا تا به حال ندیدم این مبارزه‌شو، هیچ وقت فایتاشو ندیدم، ولی مثل که مال هاوایی، رکوردش 7-1. ببینم کجا مبارزه کرده. LFA مبارزه کرده، PFL هم مبارزه کرده راستی. آره الان یکم یادم افتاد. ولی
تو پی اف ال و اینا قهرمان نشده بود، تو ال اف ای و اینا. به هر حال فیوریتش کردن چون که شاید آمریکاییه، تجربه بیشتری داره تو آمریکا. ولی گوشکوه میگم گوشکوف، خدا گوشکوف، درست گفتم، گوشکوف قدرت ناکود بدی داره، میتونه ناکود کنه. سایت های شرط بندی که گفتن الکنا، من یکم تعجب میکنم. ببینیم چه جوری میشه. من فایتش رو ندیدم، نمیدونم بگم کی، نمیدونم. اون 50-50 است. آقا بریم سر مین کارد. مین کارد یعنی کارت اصلی، یعنی از اینجا دیگه میشه پیپر ویو. خب چه ساعتی شروع میشه؟ به وقت ایران اول میگم ساعت 6:30 صبح به وقت ایران. حالا به وقت کشورهای اسکاندیناوی و آلمان میگم ساعت 4 صبح یک شنبه. 6:30 صبح هم به وقت یک شنبه به وقت ایرانه، صبح یک شنبه. 6:30 صبح یک شنبه. یا خدا سرویس شدم تا اونو گفتم. به وقت انگلیسی هم میشه ساعت 3 صبح یک شنبه کارت اصلی شروع میشه. خب فایت اولش هم که قبلا در موردش صحبت کردم، کوین هالند و راینر دریدر، اینو دیگه در موردش صحبت نمی کنم. فایت بنیل داریوش. بچه من رفتم یه چایی خوردم اومدم چون که یه مقدار خسته شدم و الان به فایتای خوب این کارت رسیدیم و خواستم یه مقدار با انرژی ادامه بدم چون که فایتای خوب هنوز موندن. آقا فایت بنیل داریوش و رناتو مویکانو. بنیل داریوش افتخار ما ایرانی‌ها در UFC، یکی که واقعا خیلی ها فکرشو نمی‌کنن، ولی بنیل داریوش از سال 2014 تا به امروز که الان هست 2025، یعنی مثلا بگو 6 و 11 ساله داره توی UFC مبارزه میکنه. یکی از فایترای سرشناس، حالا من نمیخوام بهش بگم اسطوره، ولی همه میشناسنش توی UFC. از اینا نبوده که مثلا 2 سال پیش اومده باشه، 1 سال پیش اومده باشه. 11 ساله داره توی UFC مبارزه میکنه. همون موقعی که تونی و میشه گفت نید دیاز و یعنی با همونا تقریبا یه جورایی کم کم وارد شد. الان مثلا خیلی از هم دوره‌ایای بنیل داریوش دیگه نیستن، خیلی اومدن و رفتن، ولی بنیل داریوش همچنان توی UFC باقی مونده. ولی خب متاسفانه باید بگیم دیگه الان امکانش هست شاید تقریبا آخراش باشه، ولی من هنوز مطمئنم که بنیل داریوش اگر خودش بخواد خیلی حرفا واسه زدن داره. الان 35 سالشه. رناتو مویکانو هم 35 سالشه. بنیل داریوش الان توی رنکینگ های UFC 9، مویکانو 10. اینم بگم داریوش اگر یه مقدار با سیاست تر عمل میکرد الان امکان داشت تو رنکینگ ها بالاتر هم باشه. خب ولی خب حالا کاری ندارم به گذشته، الان داریم در مورد فایت یک شنبه صحبت میکنیم. بنیل داریوش در حال حاضر 2 شکست پشت سر هم داره. از طرفی دیگه مویکانو 4 برد پشت سر هم داره اگر اشتباه نکنم و اینجا داشتم نگاه میکردم. آره. و به خاطر همون باید بگیم الان چون که رناتو مویکانو رو دور برد اعتماد به نفس بیشتری داره، فایت قبلیش اومد بنوا ساندنیو توی خونش قاطعانه شکست داد. یعنی راند 1 تموم شد بنوا ساندنی 2 تا چشش کور شده بودن قشنگ، زیر این چش پاره بود، اون زیر اون یکی چشش اصلا باد کرده بود، اصلا نمیدید. و اتفاقا فکر کنم دنده مویکانو توی راند 1 شکست، اونجوری که میگفت یه آسیب دیدگی بدی گرفت، ولی خب ادامه داد. در نهایت اومد بنوا ساندنیو شکست داد. برد خیلی خوبی بود. قبل از اونم جیلین ترنر رو شکست داد، اونم خیلی برد خوبی بود. یعنی جیلین ترنر هم یه استعداد آقا، قدش نزدیک 2 متره، تو دسته 70 کیلو مبارزه میکنه، وحشتناکه. اومد اونم برد. قبل از اونم جو دوبه رو برد. یعنی فایترهای خیلی خوبی رو شکست داده، مثلا این سه تا فایتر اخیرش. داریوشم
بذار برم. خب اینجاست. فایتای اخیرش رو نگاه کنیم و ببینیم داریوش به کیا باخته. به آرمان ساروکیان، به چارلز اولیویرا. دو تا از شاید بهترین سبک وزنای حال حاضر یو اف سی، به دو تا از اون بهترینا باخته. ولی خب توی راند یک متاسفانه داریوش یه مقدار احساس میکنم بعضی وقتا فایتر یه مقدار دیر شروع میکنه. یعنی اون چند تا از باختاش توی همون راند یک اومدن و شاید حواسش یه مقدار پرت باشه تو راند یکی، کم شاید هول باشه، نمیدونم. ولی مثلا فایترهای تاپی رو زده. مثلا نگاه کنین اومده گمروت رو زده، تونی رو زده، فهرا رو زده، هولسون حالا شاید خیلی چیز نبود ولی خب بازم فایتر سختیه. کلوسه اینجا که داریم میبینیم نزدیک 7 تا برد پشت سر هم داشت. یه چیز اینجوری، همینجوری بریم یکی یکی نگاه کنیم ببین چه کسایی زده. درو دوبر، تییاگو مویسس، اون موقع که کسی تییاگو مویسس رو نمیشناخت، به فایترهای الکی هم خودش، مثلا به هرناندز باخت. الان واقعا اون موقع فکر می‌کنم حواسش نبود. به ادسون باربوزا باخت. ماگومدوو زد، اسم کوچیکش یادم، یکی از اون اولین داغستانیایی بود که توی یو اف سی بود، یعنی همزمان با حبیب و اینا وارد شده بود. اون موقع داغستانیای زیادی نبودن. این خیلی نمیخواستن باش مبارزه کنن. داریوش زدش. جیمز ویک یه کانتندر بود یه زمانی، حالا به این باخت. ولی مایکل جانسون، جیم میلر رو زده. قبلا هم یه مرتبه ببینید الان اینو نگاه کنین، راکو مارتین، این بعدن تازه کلاس وزنی هم رفت بالاتر، خیلی ها رو زده توی یو اف سی. امیدوارم بتونه توی این فایت بیاد ببره. اگر 2 تا نوکوت نشده بود پشت سر هم داریوش، من میگفتم میاد مویکانو رو میزنه، چون که به نظر من مویکانو جلوی داریوش حرفی واسه زدن نداره. ولی الان چون که اون 4 تا برد پشت سر هم داره، داریوش 2 تا باخت پشت سر هم داره، من چند تا مسابقه دیدم از داریوش 100% شکست روی آدم تاثیر بد میذاره. ولی امیدوارم که اون شکست‌ها رو اصلا فراموش کنه. اون ضربه هایی که دید مخصوصا توی فایت قبلش مقابل آرمان ساروکیان خیلی زیاد روش تاثیر نذاشته باشه و خون سرد بیاد این فایتو ببره و توی راند یکی یه مقدار مواظب باشه. تو گرپلینگ که فکر نمی کنم اون حریفش بشه، مگر اینکه مثلا بزنه ناکداونش کنه مویکانو که این یه مقدار گیج بشه بعداً از طریق گرپلینگ مثلا سابمیتش کنه اینا. در غیر اون صورت نمیتونم ببینم. داریوش مثلا گرپلر بهتریه، سر و پا هم میتونه قشنگ حریفش بشه، الکی هم خاک نمیشه. همونجوری که مثلا رناتو مویکانو رفت ساندنی و جیلین ترنر رو خاک کرد، فکر نمیکنم به راحتی بتونه داریوشو خاک کنه. من مثلا میگم داریوش میبره آقا، من میگم داریوش میبره، با وجود اینکه اینا شانس بیشتر رو دادن به رناتو مویکانو. میبینین مویکانو فیوریت، خیلی فیوریت سنگینی نیست ولی خب فیوریت توی فایتش با داریوش. امیدوارم داریوش بیاد ببره. میگم دسیژن، محتاطانه مبارزه کن، برو ببر آقا. امیدوارم داریوش بیاد ببره فایتو و برگرده. فایت بعدی یوری پروهاسکیا و جمال هیل. وای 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 عجب فایتی. بچه این فایت به نظر من توی راند یکی نوکوت میشه. من نمیتونم برم بیشتر از 2 راند بره این فایت. فایت هم واقعا 50-50 است. ولی از جایی که یوری پروهاسکیا از ثانیه اول فشار میاره رو حریفش، فشار میذاره رو حریفش و میخواد فایتو تموم کنه، یعنی حمله میکنه، حریفاشو مجبور میکنه باش وارد زد و خورد بشن، میخواد فاصله رو ببنده به هر قیمتی که شده، حتی توی بستن فاصله 2-3 تا مشت هم بخوره، این کار رو انجام میده. بعضی وقتا امکان داره نوکوت بشه، بعضی وقتا نمیشه. قبل از اینکه دومینیک ریس رو شدید نوکوت کنه چند تا ضربه خودش خورد، ولی فاصله رو بست
فایتو تموم کرد. مقابل راکیچ همینطور. به نظر من اگر بخوام یکی انتخاب کنم میگم یوری پروهاتسکی. وحشی‌تر. جمال هیل هم اصلا دست کم نمیگیرم. فراموش نکنید که دوتاییشون قهرمان بودن. درست جمال هیل یه مقدار زیاد حرف میزنه و اینا، ولی خب قهرمان بود آقا. ولی من احساس میکنم یوری پروهاتسکی شاید شانس بیشتر رو داشته باشه. میگم یوری پروهاتسکی تو راند 1. بیشتر از دوران نمیشه، ولی خب احساس میکنم شاید تو راند 1 نوکوت یا تیکیو، نوکوت فنی. بریم سر فایت بعدی، مراب دوالیشویلی و عمر نورماگومدوف. بالاخره این فایت رو میبینیم. مراب واقعا دیگه شورش رو در آورده. ببین بچه من توی در مورد فایت مراب و عمر زیاد صحبت کردم. عمر اگر دسته خروس وزن UFC رو با هم دیگه نگاه کنیم عمر الان توی رنکینگ ها دومه و کس دیگه ای نیست بخواد بیاد با مراب دوالیشویلی مبارزه کنه. مراب دوالیشویلی توی این چند مدت خیلی شاکی بوده که چرا تایتل شاتو دادین با عمر. بعد حرفایی که میزده اصلا با عقل جور در نمی اومدن. من میخواستم با شان اومالی مبارزه کنم، بعد میگفت پیوتریان، بعد میگفت این، بعد میگفت اون، بعد میگفت چون که فامیلش نورماگومدوفه. من از مراب خوشم میاد، اصلا هم ناراحت نمیشم ببره، چون که زحمت زیاد کشیده، شخصیت نسبتا جذابی هم داره، ولی واقعا رفته رو مخم الان توی این چند وقت اخیر. اون فایت قبلیش هم با شان اومالی 1000 تا دست گل قبل از فایت داشت به آب میداد. استاف اینفکشن گرفته بود، داشت عفونتاشو نشون میداد، زخماشو نشون میداد، یعنی هر لحظه امکان داشت فایت کنسل بشه. ولی خب اومد شان اومالی رو زد، خیلی قاطعانه هم زد. ولی احساس میکنم همچین قابل اعتماد نیست بعضی وقتا مراب دوالیشویلی، یعنی دست گل زیاد به آب میده. الانم توی این 1 ماه اخیر میفهمم چی داره میگه آقا عمر رو سریع وارد کردن و اینا. آره، ولی بعد مثلا میگه آقا بهم بی احترامی کرده. بعضیش میگه آقا کجا بهت بی احترامی کرد؟ نمیتونه بیاد بگه. حالا من خودم میدونم مثلا اگر من بودم با خودم مینوشتم قشنگ آقا اینجا بی احترامی کرد، اونجا بی احترامی کرد، چون که واقعا عمر چند جا اومده گفته که آقا این از من میترسه. اگه قهرمان واقعی بود خب میومد با مبارزه میکرد. چرا اینقدر داره از این فایت دوری میکنه؟ چرا همش داره میگه میخوام برم با پیوتریان مبارزه کنم، با شان اومالی مبارزه کنم، با عمر نمیخوام مبارزه کنم؟ خب داره از من میترسه دیگه، داره میترسه. فیک چمپیون، قهرمان فیکه. مثلا من اونو میومدم مینوشتم اما بهم گفته فیک. یا مثلا چی؟ یه چیز اینجا بهتون نشون بدم. خیلی الان بعداً در مورد این داستانم صحبت میکنم. اینو ببندم. این بچه اینو بزن با هم دوباره نگاه کنیم. یادتونه توی UFC 310 بود دیگه، 310 بود اگر اشتباه نکنم، فایت عجم استرلینگ و موفساروولوف. مراب تو کورنر عجم استرلینگ بود. بعد وقتی که داشتن از اکتاگون خارج میشدن میرفتن سمت رختکن، یکی توی طرفدارا میاد مرابو میگیره، باش وارد بحث میشه، بهش فوش میده، بعد هولش میده، یه چیز اینجوری. بعد یهو با هم دعواشون میشه، فوش میده به مراب به زبون روسی، بعد یه حرفایی میزنه به مراب. مراب خیلی شاکی میشه. و بعد این پسر که اینجا الان تو تصویر میبینی کنار عمر و اینا، خب و بعد میره میگه که مراب دوالیشویلی اومد چون که من قزاقم، اومد به شفکت رحمانوف فوش بد داد و من اومدم اونجا از شفکت رحمانوف دفاع کنم و اینا. بعد از فایتم عمرینا باش عکس گرفتن گذاشتن توی عمر عکس گذاشت توی اینستاگرام، خب که دمت گرم تو اومدی با ما، خب یا تو تیم ما مثلا اینجوری، مثلا یکم واسه کلکل و اینا. خب و یه جوری من اون لحظه احساس کردم که واقعا شاید این اولین بار اینا دارن همدیگه رو میبینن. ولی بعدن مهراب یه فیلمی داد بیرون که الان اینجا میخوام بهتون نشون بدم.
و اونجا من نشون داد که آقا اینا اصلا قبلا همدیگه رو میشناختن. یه جورایی اصلا انگار اونا بودن که اینو فرستاده بودن که مثلا گیر بده به مهراب، که همین جوری هم شده بود و بعد جوری رفته رو مخ مهراب. الان نگاه کنین اینو توی اینستاگرام توی کانال فایتر دیلی میتونین برین قشنگ خودتون هم نگاه کنین. Exposing the guy who grabs Merab's arm physically and insults him is not just a fan but teammate and friend of Umar and Dagestanis. میگه اونی که اینا فرستاده بودن فقط یه طرفدار نبود، هم تیمی اینا بود، با اینا بود، اصلا توی تیم بود. حالا تیم MMA شاید نه، ولی همدیگه رو میشناختن یه جورایی. عکس‌ها رو که ببینین میفهمین. You can see Merab walking filming his friend Aljo when Guy grabs his arm and starts داشت میومد بیرون. اینجا الجیم استرلینگ، اونجا هم پشت مهراب، یکی هم پشت دستشو میگیره میکشه. مهراب هم داشته فیلم میگرفته. insulting him with phone in his hand. اینجا بوم گرفتش. Turns out he is not just fan from Kazakhstan but a provoker, and as Merab said, he was insulting him. آره دیدین دیگه، باشه یکم وارد زد و خورد شد. مهراب میگفت که این به من فوش شده، فوشای رکیک، حالا خدا میدونه، شاید فوش خار مادر، یه چیز اینجوری، فوشای ناموسی شاید بهش داده باشه به زبان روسی. بعد میگفت یه چیزایی داشت به من میگفت که من میفهمیدم، من بعضی از کلمات روسی و کلمات بدو میفهمم، همونجوری داشت من فوش میداد. Later that day, Umar posts stories with the guy and his squad. بعدش هم چی جالبیش اینه که مهراب میگه بهم گفتن اینو بردن بیرون ولی بعد دوباره برگشته بودن تو. میگه همون روز اینا اومدن توی اینستاگرام این عکس‌ها رو منتشر کردن. And there is even more pictures from years میگه این عکس‌ها مال سابقه، نگاه کن از حبیب گذشتیم ولی میگه چقدر اونجا جوون بودن. گوش کن. پیش اسلام مخاچف مطمئنم یه ویدیو قدیمی رو دیدین که مثلا یه گربه وحشی میارن داخل و اینا. اصلا احساس میکنم مال همون دوره است، خیلی جوونه مخاچف. اینجا مثلا خدا میدونه شاید براشون حیوان آورده باشه، یه جوری همدیگه رو میشناسن اینا. ago with him and Dagestanis. خیلی با هم عکس داشتن. الان اینجا نمیتونم بزنم عقب جلو. Media says Merab got into with a fan, and the guy himself says Merab said something about Shavkat. میگه همه میدیا، روزنامه همه اومدن گفتن که با یه طرفدار وارد زد و خورد شد و اینا، هیچکی نباید حقیقت رو بگه. خود اون پسرم میگفت که آقا این به شفقت فوش داده بود و اینا، به خاطر همین چون که به شفقت بی احترامی کرده بود، هموطن من بود، به خاطر همین بهش حمله کرده بودن. While Kazakhstan media promoted it like Merab disrespected Shavkat and the guy is hero, but obviously this is not coincidence. Merab is good with Shavkat. میگه آقا میگه اینا همش دروغ بود، من هیچ مشکلی با شفقت ندارم، خیلی هم بهش احترام میذارم. All this happened in 15 seconds. This was just Dagestani's dirty trick and provocation. میگه فقط این کار این داغستانی‌ها که مثلا بیان منو یکم تحریکم کنن و اینا. خب ببین من بعضی از این چیزا رو که میبینم یه مقدار مثلا دلم میخواد مهراب ببره، چون که احساس میکنم الان تناس. حبیبینا خیلی تیم قوی و خوبی هم دارن ها. یکی از بچه‌ها مثلا تو اون ویدیو قبلی ببین بچه‌ها من می‌خواستم حتی بیام یه ویدیو سوال جواب درست کنم، ولی الان چون که اینقدر وقتم تنگه نمیرسم. خداییش میبینین الان یه چند روزی گذشت ازم ویدیویی نذاشته بودم. الانم خیلی یعنی وقت تنگه، به خاطر همین ویدیو طولانی میشن. ولی خب حالا هر چقدر سرم آرومتر بشه بیشتر میذارم. به هر حال یکی از بچه‌ها اومده بود پرسیده بود که آقا چرا میگی کلکل خوبه، ترش تاک خوبه ولی واسه داغستانی‌ها خوب نیست؟ آقا من نمیگم خوب نیست، من خیلی از این ترش تاک‌های اینا هم لذت میبرم، ولی بعضی وقتا احساس میکنم اینا قلدری میکنن، یکم زورگویی میکنن. میدونین یا بعضی وقتا یه حس اینجوری بهم دست میده، مثلا 10 نفری میریزن رو آدم، حتی توی فضای مجازی هم 10 نفری میان، بعد طرفداراشون هم میاد. بعد الان مثلا نگاه کنید کارهایی که الان با مهراب انجام میدن، مثلا همین ویدیویی که الان براتون نشون دادم، یکی رو فرستادن سر وقتش که اصلا فقط بره رو مخش، اصلا اینا همدیگه رو میشناسن. بعد از اونم رفتن با همدیگه عکس گرفتن و اینا، اصلا همدیگه رو میشناسن. این کارا رو که من میبینم، یکم من طرفدار ورزش MMA ام، از همه‌شون خوشم میاد.
حتی زمانی که کانر هم تو اوجش بود کارایی میکرد که میرفت رو مخم. وقتی که نیت دیاز زدش، اولش که من همش داشتم میخندیدم اون تو پرس کنفرانس ها، واقعا داشتم لذت میبردم، ولی نیت دیاز برد گفتم دمت گرم نیت دیاز، خیلی حال کردم. یعنی مثلا یه زمانی من طرفدار ام ام ای ام، فایتر مورد علاقه ای ندارم. حتی حبیبم با کانر مبارزه داشت، تو اون پرس کنفرانس ها یعنی میدیدم من به نظر من کانر بی احترامیه مثلا به پدرش اونجوری نکرد. کانر همیشه سر مرز یکم حرکت میکنه، ولی اونجا هم دلم میخواست خدایش حبیب ببره. یعنی گفتم چقدر کانر داره حرف میزنه، کاش که حبیب بیاد بزنه داغونش کنه. چند سال طول کشید تا من دوزاریم بیفته، چون که الان اون موقع مثل الان نبود. الان دیگه خیلی داغستانی‌ها وارد شدن و الان یه مثل یه سریاله واسه من. همینجوری دارم میبینم این چیزایی که داره تکرار میشه، میبینم مثلا میریزن رو حریفاشون. بعضی وقتا احساس میکنم یکم بیش از حد زورگویی میشه، میدونین همچین مواقعی من یکم شاکی میشم. اگه مثلا احساس کنم یه جایی داره نامردی میشه و اینا، الان احساس میکنم آره درسته مهراب یه مقدار زیاد حرف زده و اینا. اوه هنوز به اونجاش نرسیدیم آقا. درسته که بذارم این عکس چیه، اینا همونه. به هر حال آقا بذارین عکس رو عوض کنم. ببین بچه‌ها، هنوزم عوض نکردم. منظور این که من بعضی وقتا احساس وقتی که میبینم یکی داره بیش از حد شاید زورگویی میکنه یا یه چیزی که حالا باب میل انجام، خب منم طرفدار ام ام ای ام آقا، من بی‌طرفم، میدونین بی‌طرفم. و به خاطر همینه که مثلا بدم نمیاد الان مثلا اون مراب بیاد ببره، چون که یه مقدار تناس از طرفی دیگه اونا یه تیم فوق العاده قدرتمند دارن. حالا بذار بریم وارد فایتشون بشیم، در مورد فایت صحبت کنیم، کاری ندارم دیگه بقیه‌اش. خب مراب آقا اگر بیاد عمر رو بزنه ها، به یکی از بهترین خروس وزنای تاریخ UFC میتونه تبدیل بشه. حالا روی کاغذ نه، ولی شما نگاه کن، منظورم اینه که به خاطر دفاع و این حرفا نه، این اولین دفاع عمره. معذرت میخوام، اولین دفاع مهرابه. ولی مثلا نگاه کن کیا رو زده. شانومالیو که قهرمان بود اومد نسبتا راحت زد. قبل از اون هنری سعودو، قبل از اون پیوتریان، قبل از اون جوزه آلو، قبل از اون ماجیک مارلو مورائز، کودیستمن هم این کشتیگیراست اونم زده. حالا تا آخر نمیخوام برم نگاه کنم، ولی حریفای تاپ بیو زده. چند سالشه؟ 33. الان تقریبا تو اوجشه. خب از طرف دیگه مراب ببخشید عمر 30 سالشه. خیلی فکر می‌کنن جوان‌تره ولی 30 سالشه. 28 سالشه. کی گفت 30 سالشه؟ این افتاده تو مغزم. به هر حال عمر 28 بدون شکسته، ولی بدون شک مراب سخت‌ترین حریفیه که تا به حال با عمر مبارزه کرده. میبینی مثلا کیا رو زده، یعنی تا اینجا همشون ول معطل بودن، یعنی حتی این بارسلوس. بکسات هم که اولین فایتش بود توی UFC. سخت‌ترین حریفی که قبل از این زده کوری سنت هیگن بود. کوری سنت هیگن هم حقیقت رو بخوام بگیم به همه خوبا باخته. به الجیم استرلینگ باخته، به پیوتریان باخته، به هر کسی که یه زمانی قهرمان بود یا قرار بود قهرمان بشه سر کمربند، به خیلی باخته. فایترای نسبتا معمولی رو میزد، به خوبا میباخت. میدونم همه میگن او کوری سنت هیگن با چه فایتر خفنی، تکنیکی فلان. آره ولی خب حقیقت دیگه مثلا به الجیم استرلینگ باخت. بزنین بریم نگاه کنیم ببینیم کیا رو زد، کیا رو با برد، کیا رو باخت. بزنین اینا خاموش کنم.
به عمر باخت. عمر خب نشون میده خوبه بر اساس اون حرفی که زدم. راب فانت رو زد. راب فانت خوبه، کانتندره، ولی در حد فایترهای تاپ نیست مثل عمر و اینا. مارلون مورایس رو زد. ببخشید مارلون ورا رو زد. ورا هم دقیقا مثل راب فانت. سانگیادانگ هم دقیقا مثل همونا، یعنی کانتندرهایی که تاپ نیستن. ببینید به پیوتریان باخت، به تی جی دیلاشا باخت. تازه چی؟ تی جی دیلاشا بعد از چند سال محرومیت و تازه مصدومیت و سرویس شده بود. فرانکی ادگار زد. ادگار اون زمان دیگه تقریبا آخراش بود حقیقتا بخوایم بگیم. منظور همون که گفتم، یعنی به فایترهای تاپ باخته به قهرمانای سابق. واسه اینا ببند آقا سرویس شدن. عمر این سخت‌ترین حریفیه که تا به حال مقابلش مبارزه کرد. دو تا این ببین بچه‌ها، عمر رو بذارین بگم تو چه چیزایی خوبه تو چه چیزایی بده. عمر تو همه چی خوبه. یعنی چجوری بگم؟ عمر اون نسل جدید فایتریه که وارد MMA شده، یعنی همه چیزش خوبه. اینجوری نبوده که فقط مثلا تو بگی آقا این بوکسش خوبه یا این فقط کشتیش خوبه. این لامصب همه چیزش خوبه. حقیقت رو بخوام بگم بی‌طرفانه. و خیلی هم باهوشه. گرپلینگش عالیه. مگه میشه گرپلینگش بد باشه؟ کسی که مثلا از بچگی با حبیب و اسلام مخاچف و با اونا بزرگ شده، کسایی که حالا مثل دنیل کورمیه رو، کسایی که همه قهرمان بودن، کسی که از بچگی با قهرمانا بزرگ شده و این همه یاد گرفته از اونا. توی تمام این سالها عمر داشته از اینا یاد میگرفته و به خاطر همین از بچگی هرچی آدم یاد بگیره، بچگی آدم راحت‌تر یاد میگیره دیگه. ضرب المثل سوئدی هست میگه آقا سگایی که سنشون رفته بالا سخت‌تر یاد میگیرن. مثلا تو سخت به یه سگی نشون بدی یاد بدی بشینه. مثلا دی به یه سگ میگی سیت، باید بشینه. میگن سگای سن بالا رو بهشون سخت نشستن یاد داد. ولی یکی که جوونه مثل عمر از بچگی همونجوری که گفتم با حبیب و اسلام مخاچف و اینا بزرگ شده و توی همه زمینه ها خوبه و علاوه بر اون چی؟ همه چیزو قشنگ با هم ترکیب میکنه. اسم این ورزش چیه؟ Mixed Martial Arts، ترکیبی از هنرهای رزمی. عمر و همینطور اسلام مخاچف هم حتی، اینا دو نفرن که همه چیزو قشنگ با هم خوب میکس میکنن. خیلی قشنگ همه اینا رو با هم میکس و ترکیب میکنن. حتی به نظر من عمر خیلی یه مقدار روونتر هم هست. خب ولی خب توی کلاس وزنی داره مبارزه میکنه که مثل سبک وزن نیست. دسته نسبتا راحت تریه. فایتراش نسبت به دسته سبک وزن کمترن، کانتندرها کمترن. متوجهین؟ مثلا مخاچف و اینا راههای سختری داشتن تا مثل عمر. به هر حال عمر همه چیزش خوبه، خیلی قشنگ همه چیزو با هم قاطی میکنه، با هم میکس میکنه. اینش خیلی خوبه. نقطه قوتشه. مثلا توی فایت قبلش با کوری سنتیگن همه گفتن وای شاید سر و پا کوری سنتیگن بهتر باشه، ولی حتی اونجا هم خوب بود. یعنی اونجا هم میتونست از کوری بهتر باشه. تازه هر پاش میافتاد زیرگیری هم میکرد. یعنی اینش هم خوبه. بعد همونجوری که گفتم اینقدر با اسلام مخاچف و حبیب تمرین کرده، مطمئن باشین که کشتی و این چیزاش هم خوبه. ولی از طرف دیگه مهراب سامبوکار بوده و کشتی MMA خیلی خوبه و به قول انگلیسی ها اوتپوت زیادی داره. خیلی فعالیت خیلی زیادی داره توی فایتاش. زیرگیری میکنه، بلند میشه، نفس فوق العاده خوبی داره. در حال حاضر توی UFC کسی مثل این نفس نداره. یعنی بهترین کاردیو رو داره. هیچکی مثل این نیست. هیچکی. در حال حاضر کسی مثل این نیست. مربیش میگه آقا 10 تا راند همینجوری تمرین میکنه، دوباره بعد از 10 راند میخواد همینجوری دوباره ادامه بده. اصلا همه افتادن هنوز داره ادامه میده. خیلی کاردیو وحشتناکی داره.
مهراب و اگر بتونه عمر رو خاک کنه، هی دوباره عمر بلند شه، دوباره خاکش کنه، دوباره خاکش کنه، هی اگر نتونه اون داستان رو کنترل کنه عمر، باخته فایتو عمر. ولی اگر بتونه مثلا وقتی که مهراب خاکش کرد مثلا بپره کمرش رو بگیره، اونجا یکم به چالش بکشونش، میدونی مثلا با حرکت‌های سابمیشن تهدیدش کنه، مثلا بخواد بیا فایتو تموم کنه، بخواد سابمیتش کنه، بخواد فند روش اجرا کنه، اگر بخواد اونجا مثلا ادامه بده، وارد اون بازی بشه با مهراب، میتونه مهراب رو تو دردسر بندازه. ولی مثلا تموم کسایی که تا حالا با مهراب مبارزه کردن خاک شدن افتادن، تهدیدی نبودن واسه مهراب روی کمرشون، متوجهین؟ مثلا شانوملی دیگه نمیتونست بلند شه، یا مثلا بلند شد دوباره خاک میشد، کار خاصی انجام نمیداد، فقط میخواست سر و پا مبارزه کنه. همینجور پیوتریان، هنری سهودا هم حتی همینطور تو المپیک طلا گرفته، ولی توی فایتای ام ام ای کشتی نمیگرفت هنری سهودا مثل اینا. به خاطر همینه میگم مهراب اینقدر توی این داستان خوبه کسی نتونسته هنوز جلوش وایسه، حتی با وجود اینکه گیم پلنشو میدونن. ولی الان حبیبینا گیم پلنشو میدونن و تیم خیلی قویی هم دارن، خوب همیشه حریفا رو آنالیز میکنن و به خاطر همین من میگم عمر شانس بردش بیشتره. الانم بدجوری رفتن رو مخ مهراب، من اصلا تا الان ندیدم مهراب اینقدر شاکی باشه، یعنی اصلا نفرت داره، اصلا انگار واقعا از عمر انگار نفرت داره. یعنی همین امروزم داشتم نگاه میکردم، دوباره میگفت آقا بچه لوسی عمر کمکش کردن فلانش کرد، این چیزا رو قبول، ببین نمیگم لوس و اینا، ولی کمکش کردن آره، ولی خب کارش هم درست، آدم نمیتونه این چیزا رو انکار کنه. ولی منظور اینه که اصلا عمر بدجوری رفته رو مخ مهراب، یه مقدار با جنگ روانی شروع کردن، الان آروم شدن، ولی مهراب دیگه نمیتونه ول کنه. اصلا خیلی اذیت کرده مهرابو. قشنگ یاد این فیلم هنگوور بود، فیلم هنگوور فکر کنم بهش میگن خماری، توی به فارسی ترجمه کردن فیلم هنگوور بود، فکر کنم قسمت دومش بود که اون دندون پزشک میخواست عروسی کنه، رفته بودن تایلند، بعد دوش عروس، اون پسر ریشوه بدجوری از دوش عروس بدش میاد. حالا من میگم اون پسر ریشوه مثل مهراب بود، اون پسر دوش عروس هم قشنگ مثل عمر بود. It's a nice neck roll. Thanks. You can use it if you want. Okay. And I'm cruising through Rock Island Sound. I have charted a course to the vineyard, but tonight I am not forget bound. اصلا انگار جای مهراب رو تنگ کرده و بدجوری بدش میاد از این عمر. به هر حال به خاطر همه این حرفا اگر بخوایم بگیم کدومشون ام ام ای کار بهتریه، باید بگیم عمر کامل تره. اصلا ببینین همون چیزی که من میگم، قشنگ مثل دو تا سرباز میمونن، ببین تو انبار مهماتشون چی دارن. عمر همه چی داره، چند تا سلاح باشه، کلت داره، نمیدونم تفنگ داره، تفنگ اتومات داره، خنجر داره، 1000 تا چیز داره، نارنجک داره. از طرف دیگه مثلا مهراب بگو فقط 2 تا سلاح داره، ولی عمر شاید نزدیک 8 تا 9 تا سلاح داشته باشه، سلاح‌های زیادی داره تو انبار مهماتش. ولی میگم دیگه مهراب اصلا یکم منو یاد حبیب تقریبا، اصلا خیلی فرق داره با حبیب، ولی حبیب هم همینجوری بود. حبیب اینقدر کشتی قوی داشت و گرپلر قهاری بود، همه میدونستن میخواست چی کار کنه ولی نمیتونستن جلوشو بگیرن. یعنی تا این حد خوب بود توی اون کاری که انجام میداد، پرفکت بود. اینجا باید ببینیم آیا مهراب هم اینجوریه، آیا عمر میتونه جلوی این زیرگیریاشو بگیره و جلوی کارهایی که همیشه با بقیه انجام میده رو بگیره یا نه. من شانس بیشتر رو به هر حال میدم به عمر. با مغزم بخوام فکر کنم میگم عمر.
میگم با دسیژن احتمالا. البته میگم بعیدم نیست، یعنی من الان اینجوری میگم، ولی خب شانس مهراب هم کم نیست. ببینیم چیکار میکنه. بریم سر فایت آخر و فایت اسلام مخاچف و آرمان ساروکیان. وای بچه عجب فایتیه. من قبلا در مورد این فایت صحبت کردم، لینک ویدیوهای مربوط رو میذارم قشنگ زیر همین ویدیو. میگفتیم دیگه آقا اسلام مخاچف قشنگ میتونه بیاد تاریخ ساز بشه توی این فایت، ولی نمیدونم چرا همش دارم احساس میکنم آرمان ساروکیان میاد این فایت رو میبره. نمیدونم چرا دارم این حسو میکنم. آرمان فقط 28 سالشه، مخاچف 33 اگر اشتباه نکنم. الان میریم یکی یکی با هم نگاه میکنیم. 33 مخاچف. بذار از اون طرف اونم نگاه کنم مطمئن بشم. آرمان هم 28، خیلی جوونه. و ببینید بچه‌ها، من مطمئنم الان شاید خیلیاتون شنیدین، آرمان ساروکیان از یه خانواده پولدار میاد. خب آرمان ساروکیان توی گرجستان به دنیا اومده، پدر مادرش ارمنی هن و از نزدیک 3 سالگی توی روسیه بزرگ شده و خانواده خیلی پولداری هم داره. خانواده خوب و اینجوری، منظورم پولدار معمولی نه، یعنی پولدار، یعنی تو خونهشون لامبورگینی دارن، یعنی تا اون حد پولدار. خودش توی یکی از این مصاحباتش میگه آقا من تو لاس وگاس با دوستام و مثلا با پرایوت جت اومده بودم و ماشین خیلی لوکسی داشتم، تو خیابون میرفتم، بعد دانا وایت و اون هانتر کمبل و مسئولای یو اف سی پشتم یهو دیدن من اونجا، گفتن این چیکار میگفتن؟ اینو مال کیه؟ گفتم مال منه. میگه همشون کف کرده بودن منو تو اون چیزا دیده بودن. گفتن ما نمیدونستیم همچین وضعیت اینقدر خوبه، یعنی اونا همه کف کرده بودن. آرمان ساروکیانو الان شاید خیلی فکر کنن آقا این خانواده پولداری داشته و اینا، مثل بقیه اون تشنه بردن و قهرمان شدن نیست، چون که توی زندگی خوبی بزرگ شده، در حالی که این میتونه حتی خطرناکترش هم کرده باشه. خودش میگفت که آقا من از بچگی چون که پول داشتم و اینا اصلا هیچ پرسی روم نبود، راحت هر کاری که میخواستم انجام میدادم، به خاطر همین هیچ پرسی نداشتم، رفتم راحت هر ورزشی رو دلم خواست انجام دادم بی پرس، خیلی بدون فشار، هیچ فشاری روم نبود. بعد مثلا میشنویدم خدا یه حرف خیلی جالبی زد، یه مصاحبه داشت با کامارو عثمان و هنری سعودو، الان شاید مو به موی همه اون چیزایی که گفت الان به یادم نمونده باشه، ولی میگفت آقا من رفتم تو، وقتی که ام ام ای شروع کردم، میگفت یکی از تو روسیه بهم گفت آقا اگه من مثل تو پولدار بودم، گفت چی؟ گفت که گفت که اگر تو که اینقدر پول داری، مثل که تو مثل من گرسنه نیستی، مثل من تشنه بردن و قهرمان شدن نیستی. گفت تو اگر مثل من بودی، آرمان جواب به اون داد، گفت اگر تو مثل من بودی اصلا مبارزه نمی‌کردی، میرفتی خونه، چون که تو پول داشتی، تو فقط داری واسه موفق شدن و پول در آوردن داری این کار رو انجام میدی، ولی من هیچ فشاری روم نیست، پول دارم، هر جایی که دلم خواست میرم تمرین رو میکنم و فایتی الکی قبول نمیکنم. و منظور این که خوبم داره تلاش میکنه. مثلا من داشتم مربی بوکسش رو گوش میکردم، حرفای مربی بوکسش رو، میگفت آقا حرفه‌ای بودن آرمان ساروکیان واقعا منو به وجد آورده. میگفت مثلا میگم آقا ساعت 6:30 صبح تمرین، آقا میگه ساعت 6 هم اونجاست، جلوتر از همه اونجاست، میخواد بهتر و بهتر بشه، میخواد پیشرفت کنه و فوق‌العاده حرفه‌ایه. و برخلاف این که مثلا میبینیم یکی مثل کانر مثلا میگن پول خرابش کرد، چون که واقعا پول یه چیزیه که میتونه یه نفر رو واقعا خراب کنه، ولی این همیشه از بچگی پولو دیده، واسهش اونقدر مهم نیست. و حالا این پول و این چیزاشو بذاریم کنار، بذاریم در مورد مهارت‌ها و این حرفا صحبت کنیم، بعدش هم بریم فایتشون رو پیش بینی کنیم. ببین بچه‌ها، این یکم منو یاد جورج سن پیر میندازه. جورج سن پیر هم خیلی هیکل آماده و
قوی داشت. الان این عکس رو مطمئنم همتون دیدین توی اینستاگرام. بابا این هیکل رو نگاه کنین، ماهیچه ها شکمش هم ماهیچه دارن. سیکس پک نداره، 8 پک داره لامصب. و یعنی آدم شک میکنه، میگه شاید آمپول بامپولی در کار باشه. خیلی هیکل ریپتی داره، جکته به قول انگلیسی‌ها و فوق‌العاده آماده به نظر میرسه و خیلی بدنش نرمه. اگر مثلا یادتون باشه توی فایتش با چارلز اولیویرا اون عکس کیکی که زد 180 درجه پاش وا شد و فوق‌العاده بدن آماده‌ای داره. خیلی بدن چی میگن انعطاف پذیری داره، خیلی بدنش نرمه. یه اتلیت درست حسابیه، یه ورزشکار درست حسابیه. مربی کشتیش خیلی حرف جالبی میزد، میگفت اونایی که از بچگی کشتی رو شروع میکنن تموم عضلات بدنشون، یعنی کشتیگیرایی که از بچگی شروع میکنن و اینا تموم عضلات بدنشون رو تمرین میدن و تموم این عضلات ها واقعا کاملن و وقتی که اینا میخوان یه ورزش جدیدی رو یاد بگیرن راحت تر از بقیه یاد میگیرن. مثلا بخواد تکواندو تمرین کنه راحت پاش وا میشه چون که بدنش آماده است. ولی من یه چیز دیگه فکر می‌کنم، اصلا ببینید درست من حرف مربیاش قبول دارم ولی بدن اینم یه جورایی بعضیا ژنشون با بقیه فرق میکنه. این آرمان ساروکیان خیلی آماده تر از خیلیا به نظر میرسه و با وجود این همه مایچو اینا زودم خسته نمیشه. فایتای 5 راندی دیدیمش یکم کنتر میشه ولی خب همزمان خوبه. یعنی به نظر من خیلی خوبه. دیدم توی این کمپ خیلی با ارمنیاس، میدونین چون که خودش هم اصالتا ارمنیه، همه چیز در اختیارشونه. با یه مربی بوکس زیاد تمرین کرد، بوکس، کشتی، تکواندو، خیلی داشت با اینا تمرین میکرد روی این چیزا. و باید بگیم که من اول ساروکیان رو مثل یه کشتیگیر میدیدم که مثلا سعی میکنه مثلا بوکسی که انجام میداد مثلا یه 2 تا مشت میزد ولی اون 2 تا مشت که میزد یا یه لگدی که میزد بیشتر میخواست فاصله رو ببنده که بره با کشتی ادامه بده. از اون مهارت‌های بوکس و تکنیک‌های بوکس و حالا کیک بوکس و اینا استفاده میکرد که بره کشتی بگیره، حریفاشو خاک کنه. وقتی که خاک میکرد دیگه مثلا میرفت کشتی و گراوند اند پاوند. من مثل یه کشتیگیر میدیدمش. ولی الان تقریبا دارم منم یواش یواش داشتم در مورد عمر و اینا صحبت میکردم، اینم خیلی کامل شده. اینم 28 سالشه و فایت قبلیش هم که دیگه دیدین داریوشو چیکار کرد. متاسفانه داریوشو بد ناکوت کرد، اون که دیگه بوکس دیگه. و برخلاف تموم حریفایی که قبلا با مخاچف مبارزه کردن اصلا نگران زیرگیری‌های مخاچف نیست. نمیدونم به خاطر همین چیزاست که فکر میکنم شاید بیاد مخاچف رو بزنه، با وجود اینکه خودم قبلا پیش بینی کردم که مخاچف میاد اینو میزنه و واقعا هم نمیتونم ببینم مخاچف بیاد ببازه به این. ولی یه چیز خیلی جالبی که ساروکیان گفت و خیلیا نگفتن و خیلیا شاید بهش فکر نکنن اینه، میگه آقا من اون فایتی که دیدم از مخاچف و داستین پوریر و دیدم که مخاچف به سختی اومد داستین پوریر رو زد، اگر من به جای پوریر بودم اینو تمومش من مخاچف رو شکست میدادم. حرف خیلی جالبی میزنه بچه. فایت پوریر و مخاچف یکی از بهترین فایتای پارسال بود. مخاچف اومد توی راند 5 متوقفش کرد، خیلی هم دیدنی و قشنگ، خیلی کار درست، عالی. ولی قبل از فایت من فکر می‌کردم تو 2 راند پوریر رو تموم کنه یا 3 راند، من اینجوری فکر می‌کردم خودش. پوریر اینجوری بگم، داستین پوریر برخلاف پیشبینی خیلیا بدجوری روی اسلام مخاچف ایستاد و حالا آیا یا اینکه داستین پوریر خیلی پیشرفت کرده بود و خوب شده بود با تمرین کردن با گمرات و اینا، یا اینکه شاید مخاچف یه مقدار در حال افت کردن باشه و
دفعه قبلی که با هم دیگه مبارزه کردن 6 سال پیش بود. الان دوتایشون پیشرفت کردن، ولی همینجوری که قیافه این ساروکیان رو نگاه کن، میبینین دیگه الان این هیکلی که واسه خودش ساخته، این آمادگی که الان داره و پیشرفتی که کرده، سنش هم کمتر از ماخاچوه. ولی خب دارم میگم دیگه آقا، ماخاچو اصلا آدم نباید دست کم بگیره. ماخاچو همونجوری که بهتون گفتم مثل عمر خیلی قشنگ همه چیزو ترکیب میکنه. ببینید من خیلی احساس میکنم در مورد عمر، خیلی از عمر تعریف کردم، همه حرفایی که در مورد عمر زدم باید بذارم روی اسلام ماخاچو و باید بگم اسلام ماخاچو ثابت شده است. این حرفایی که در مورد عمر زدم، شاید عمر بره به مراب ببازه و بعد از اون من میگم حتی اگر عمر بازه بازم میتونه بیاد قهرمان بشه، ولی اون حرفایی که اونجا زدم در مورد ماخاچو هم باید بزنم و باید بگم که ماخاچو کاملتره، اصلا کامل ماخاچو و همه چی داره. گرپلر قهاریه، استرایکر خیلی خوبیه، همه چیزش خوبه لامصب. اسلام ماخاچو در حال حاضر پاوند فور پاوند بدون در نظر گرفتن وزن شماره 1 توی دنیا، اصلا شکی توش نیست. هر کی میگه جان جونز و اینا بریم داشت، اصلا شما من فهمم هیترین اگر آدم اونو بگه، چون که به نظر من اسلام ماخاچو در حال حاضر اگر آدم بخواد فعالیت هم حساب کنه باید بگیم اسلام ماخاچو. از کسی هم دوری نمیکنه. جان جونز توی یه سال اخیر میگه من با توماس میال نمیخوام مبارزه کنم، خودش داره میگه نمیخواد مبارزه کنه، فعالم نبوده. چجوری آدم میتونه بذارش پاوند فور پاوند در حال حاضر؟ ماخاچو در حال حاضر پاوند فور پاوند بهترین فایتر دنیاست و فایت سختی در پیش داره. میگم ماخاچو، ولی اصلا هم تعجب نمی کنم آرمان ساروکیان بیاد بزنه ماخاچو و مثلا نوکوت کنه یا یه چیز اینجوری، چون که من احساس میکنم داره میره واسه نوکوت کردن ماخاچو. الان جدیدن یه مربی بوکس احساس میکنم جدیده این یارو، چون من تو کمپش جدیدن میدیدمش، خیلی رو بوکس احساس میکنم دارن چیز میکنن. میگه من یه تکنیک جدیدی دارم. توی مصاحبهش با یا اینکه با کامارو عثمان و هنری سهودو بود یا با یه جای دیگه بود، یکی از این با چیز بود، توی مصاحبهش با کوین آیولی، این چی میگن خبرنگار یاهو سپورت، الان دیگه فکر نمیکنم با اونا کار کنم، ولی با کوین آیولی داشت صحبت میکرد، میگفت که آقا شاید اصلا به دسیژن نکشه. من اونجا گفتم این لامصب میخواد کلک کارو بکنه همون اوایل فایت. اون ناکوت داریوش بهش فکر میکنم طعم خوبی داده باشه، بهش مزه داده باشه به قول برادرای افغانمون. و الان من میگم ماخاچو و موقع از طرف دیگه میگه من میام اینو تموم میکنم. داستانش اینه، خدا شاهده من اینو 50-50 میدونم، ولی ببینین چه فیوریت سنگینیه بابا. من اینو قبول ندارم. منفی 410، یعنی هر کی پول بذاره روی ماخاچو $100 بذاره، $410 بذاره روی ماخاچو، فقط $100 میبره. اگر ماخاچو ببازه تمام پولاشو باخته. از طرف دیگه اگر یکی $100 بذاره رو آرمان ساروکیان، در کل $420 میبره، یعنی $100 پول خودش، $320 سودشه. یعنی اکثرا میگن یعنی فیوریت نسبتا گنده ایه اسلام ماخاچو. اگر من میخواستم شرط ببندم تو لاس وگاس الان بودم، میرفتم بازی میکردم که به شما نشون بدم، ولی دارم بهتون میگم میرفتم رو آرمان ساروکیان میبستم، چون که ارزش داره اگر ببره، میدونی، چون که پول 3 برابر میشه. ولی اگر یکی بره اون همه پول بذاره رو ماخاچو ببازی، اصلا به ریسکش نمیارزه.
این یه چیزایی که مثلا کسایی که حالا شرط می‌بندن و اینا به این چیزا فکر میکنن. اینجوری نیست که مثلا مغزشون کم داشته باشه. مثلا بعضیا میگن من میگم این میبره، من شرط میبندم. خب مرد حساب همه دنیا میگن اون حرفی که تو داری میزنی، همه دنیا دارن اون حرفو میزنن. اینجوری نیست که تو خیلی هوشت از بقیه بهتر باشه. یه چیز جالب بگم، یکی از بچه‌هاست آقا هر موقع این کارتای پیپر ویو برگزار میشن، مثلا حالا میگیم فایت عمر و مهراب تموم میشه، مثلا میگیم مهراب میاد میبره تو راند 3، بعد اون دوستمون میاد مثلا اینجوری مینویسه، یکی از بچه‌ها چند بار این کارو کرده، 10 دقیقه بعد از اون فایت که تموم شده مثلا میاد میگه مزدک جان به نظر من مهراب توی راند 3 میاد میبره. میگم حالا اسلام مخاچب هم میاد میبره، مثلا یکیشو حدس میزنه، یکیشو وقتی که میبینه میاد همون دقیقاً همون نتیجه رو میگه. بعدش میگه حالا اسم منم بگو. داداش دمت گرم، داداش بچه گیر آوردی. خیلی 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 خندیدم. اگر میخواین اسمتون رو بگم خب بیاین بنویسین میگم. توی ویدیوی بعدی بچه حتما سوال و جواب رو میندازم، ولی از جایی که 5 روز دیگه قرار فایتا برگزار بشن و اینا، گفتم بیام یه ویدیوی طولانی جبران کنم، بیام در مورد تمام فایتا صحبت کنم، فایتا رو پیش بینی کنم. ولی خب حالا احتمالاً یه ویدیو دیگه قبل از فایتا رو اینا، فایتای UFC 311 حتما میام پر میکنم. اینم بگم که این کارت قراره توی شهر لس آنجلس برگزار بشه. متاسفانه به خاطر این آتش سوزیایی که راه افتاد توی لس آنجلس احساس میکنم الان یه مقدار آرومتر شده، خدا رو شکر، چون که خیلی‌ها بیچاره‌ها خونه‌هاشون رو از دست دادن. خیلی از ایرانی‌ها هم اونجا زندگی میکردن متاسفانه. امیدوارم که اون شرایط حل شده باشه. ولی خب شایعه بود که به خاطر اون آتش سوزی و اینا شاید این ایونت رو ببرن لاس وگاس، ولی اینجوری که معلومه این خبرها نیست. حتما توی همون لس آنجلس برگزار میشه. امروز که سه شنبه است، تا به امروز من چیزی ندیدم. به خاطر همون احتمال 99% توی لس آنجلس برگزار میشه و این فایت هم بخوایم پیش بینی کنیم. بچا من تو ویدیوی قبلی اومدم پیش بینی کردم، گفتم اسلام مخاچب رو هم پیش بینی وای میسم، ولی خب تعجبم نمی کنم که آرمان ساروکیان بیاد ببره. بچا یه چیز آخر بیام در مورد صحبت کنم، بعدش هم چون که اول ویدیو اومدم گفتم میخوام در مورد صحبت کنم و اونم داستان حبیبه. بچو مطمئنم خیلیاتون دیدین این ویدیو رو، بذارین اینجا هم دوباره بهتون نشون بدم. حبیب چند روز پیش، حالا دیروز این ویدیو اومد بیرون ولی مربیش میگفت مال چند روز پیشه، ولی خب دیروز به هر حال ما دیدیم. حبیب توی هواپیما نشسته بوده، از لاس وگاس میخواسته بره سان فرانسیسکو. حالا میگفتم میخواد بره لس آنجلس، ولی تو اون بلیت هواپیماش، این بلیتی که اینجا ما میبینیم اینجا نوشته سان فرانسیسکو، اینجا خوندم. بعد حبیب کنار اون در اضطراری میشینه. من خودم تا حالا این همه سوار هواپیما اینا شدم، هیچ زمانی تا حالا نزدیک اون شانس هم نیافتاد اونجا بشینم، ولی هر موقع یکی اونجا صندلیش میفته، اونی که یکی از اون خدمتکارا یکی از اون خدمتکارایی که اونجا کار میکنه توی هواپیما میاد میگه که آقا اگر شرایط اضطراری شد تو مثلا باید این در رو بکشی، اینجوری هستی نیستی، میخوام ببینن میتونن رو تو حساب کنن یا نه. خب حالا ما از اول اون ویدیو ندیدیم، اینجوری هم که من شنیدم اگر ببینن یکی تواناییشو نداره یا نمیفهمه، اونجا شاید یکم به شک بیفتن، شاید جای اون کسی که اونجا نشستن رو عوض کنن. این چیزا رو من حالا شنیدم، ولی خب به هر حال حبیب نورماگومدوف که انگلیسیش خوبه، لهجه داره، ولی همه لهجه دارن، یعنی مگر اینکه یکی تو آمریکا بزرگ شده باشه. به نظر من که همه لهجه داره، یعنی من خودم هم لهجه دارم، سعی میکنم خیلی شمرده و قشنگ اگر انگلیسی صحبت کنم.
ولی خجالت نمیکشم از اون حالا لهجه‌ای که دارم، چون آمریکایی نیستم آقا. من ایرانی ام، حالا تو سوئدم یه جایی بزرگ شدم، زبون سوئدی رو بلدم، انگلیسی هم حالا بلدم. ولی منظور اینه که همه کسایی که تو آمریکا به دنیا نیومدن و اونجا بزرگ نشدن خیلیا یکم لهجه دارن، وگرنه خیلیا انگلیسیشون هم خوبه. حبیب انگلیسیش خوبه، بابا انگلیسیش خیلی خوبه دیگه حبیب. حالا فول نیست ولی بلده دیگه، ولی یکم لهجه داره. حبیب واسه اینکه کسی نشناسش یه کلاه گذاشته بود سرش، یه هودی. قیافش هم که خدایش خطریه یکم، چون که فایتر و اینا. بعد اون دختر اومده بود بهش گفته بود که مثل که سر همین داستان باش داشت جر و بحث میکرد که اگر اینجوری شد، شرایط اضطراری شد، تو میای اینو وا میکنی و اینو. بعد حبیب نمیدونم، حالا ما اونجا نبودیم ببینیم اون چه جوری شروع شد، ولی حبیب سر همین داستان داشت باش بحث میکرد. اون دختره شاید احساس کرد که شاید حبیب انگلیسی شاید خیلی خوب نباشه، ولی خب اگر قشنگ باشه کم توضیح میداد و اینا، مطمئنم حبیب، چه کسی از حبیب بهتر. مایکل چندلر من گفت که این قهرمان یو اف سیه، اگر یکی قراره اون درو وا کنه حبیبه. یعنی از همه آماده تر از لحاظ فیزیکی و اینا، انگلیسی هم که بلده. یکم باید آرامش بیشتری داشتن. نمیدونم، خیلی مطمئنم خیلی همین احساسو کردن که خیلی از طرفدارا میگن یه چیز نژاد پرستی بوده. حالا نمیدونم اونو بگم یا نه، ولی خب یکم اونجوری هم بوده دیگه، یکم تبعیض نژادی یکم هم بوده دیگه، چون که این یکم لهجه داشته و اینا. سر همین داستان یکم بحثشون شروع شده دیگه. اون فکر می‌کنه این نمیفهمه، بعد یا متوجه نمیشه، بردش پایین. بعد سر همین داستان یکم کلکل کردن، بردنش پایین. بعد حبیبم اتفاقا اومد یه چیزی اینجا نوشت که توی اینستاگرام اومد این خبر رو، این پستو گذاشت. من گفت که خانومی که با سوالات به من مراجعه کرد، از همون ابتدا با من بسیار بی‌ادبانه برخورد کرد. درسته که من انگلیسی خوب صحبت میکنم و همه چیز رو میفهمم و موافقت کردم که به او کمک کنم، اما او همچنان اصرار داشت که من از صندلی خود خارج شوم. اساس این رفتار چی بود؟ نژادی، ملیتی یا یه چیز دیگه؟ مطمئن نیستم. اما پس از 2 دقیقه مکالمه اون با امنیت تماس گرفت و من از این هواپیما پیاده شدم. پس از 1.5 ساعت سوار هواپیمای دیگه ای شدم، از یک خط هوایی دیگه، و به مقصد خود رسیدم. من تمام تلاش خودم رو کردم تا آروم و محترمانه برخورد کنم، همونطور که توی ویدیو میبینین. اما اعضای این خدمه میتوانند دفعه بعد بهتر عمل کنند و با مسافران مهربون باشن. حرف خوبی زد حبیب به نظر من. بعد حالا من میبینم خیلی از بچه‌ها اومدن زیر این نوشتن، چون که آره مثلا حالا نمیخوام اینجا اسم بیارم ویدیومو چیز کنم، با ترور اون بقیه‌شو نمیگم. بعضیا دارن میخندن چون که شکل ایناست، چون که شکل اوناست. بذار من اینو بهتون بگم، این اتفاق اونایی که همش میخندن و اینا، شاید این اتفاق یه روزی سر خودتون هم بیفته. مثلا اونایی که توی اروپا شاید زندگی کنن یا توی آمریکا، فراموش نکنین که قیافه ماها، خیلی از ماها ایرانی‌ها از لحاظ قیافه‌ای، حالا شاید شکل چچنا نباشیم ولی شاید شکل بعضی از عربا باشیم، کسایی که از میدل ایست میان، واسه ماها هم همچین اتفاقایی میفته و افتاده. این خنده نداره به نظر من، سر خودم این اتفاقا افتاده. یه چیزی هست، بذار من اینو بهتون بگم. توی سوئد خیلی جدیدن خیلی خلاف رفته بالا، خیلی تیراندازی میشه. خارجیایی که اینجا زندگی میکنن که خیلی هاشون از یا عربن یا حالا ایرانی هم توشون زیاده، از افغانستان زیاد هست اینجا، از سوریه، عراق، از همه کشورها اینجا هست، فلسطین. خیلی خلافکاری میشه و خیلی از این کسایی که خلافکاری میکنن همین خارجیایی که حالا اسم بردم و ملیت‌های دیگه.
یوگسلاو و خیلی چیزهای دیگه، آفریقایی، سومالی، میدونین همه جای دنیا تقریبا. و خیلی از این خارجیایی که اینجا سالها زندگی کردن و کار خوب دارن، موفقن توی این جامعه سوئد که من دارم در موردش صحبت میکنم، خیلی از این خارجی احساس میکنن سوئدیا میتونن بین اونا و اون خلافکارا تشخیص بدن کدومشون آدما خوبی ان کدومشون آدما بدی ان، در حالی که تا زمانی که تو رو نشناسن نمیدونن. یعنی اگه من آدم خیلی خوبی باشم، کار خوبی داشته باشم، یکی دیگه از اون طرف خلافکار باشه ولی قیافش به بچه مثبتا بخوره، اصلا شاید یکی فکر کنه من خلافکارم. تا زمانی که شما رو نشناسن، منظورم چیه؟ همه رو به یه چشم نگاه میکنن. و این اتفاقی که سر حبیب افتاد، تازه این حبیب قهرمان دنیاست یا دنیا بود، یکی از بزرگترین ستاره‌های رزمی دنیاست. اگر با حبیب همچین رفتاری کنن، شما که سهلین. این به نظرم اصلا خنده‌دار نبود، چون که میگم دیگه آدم باید از این اتفاقات سر خودش هم افتاده باشه، سرش اومده باشه تا بتونه خیلی چیزا رو متوجه بشه. همین الان شما با پاسپورت ایرانی برین یه جا ببین چجوری نگرتون میدارن، بعد اونجا آدم واقعا جای تأسف داره دیگه. ولی خب خیلی جا میتونن با ما بد برخورد کنن، همه کشورهای دنیا. ولی خب آدم با دید مثبت بره. نمیگم همه جا بد برخورد میکنن، خیلی همه جا هم خوب شاید برخورد کنن، ولی احتمال داره اگر شما خیلی رفت و آمد این ور اون ور داشته باشین، شاید بعضی جاها همچین اتفاقایی شاید واسهتون بیفته، شاید هم هرگز نیفته اگر شانس داشته باشین. ولی منظور که اصلا خنده‌دار نبود، چون که این اتفاقا میتونست واسه خودمون هم بیفته و ما رو پیاده کنن. و به هر حال بچه‌ها، این چیزایی بود که توی این ویدیو میخواستم بگم. خیلی طولانی شد، فکر کنم رکورد زدم دیگه، قشنگ 2 ساعت. من ویدیوی 2 ساعتی پر نکرده بودم بچه‌ها. اگر میدونستم 2 ساعت میشه سوا میکردم این ویدیو رو، ولی خب چند مدت بود ویدیو پر نکرده بودم، به خاطر این ویدیو بلند رو درست کردم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. بچه‌ها شیر کنین این ویدیو رو، به دوستاتون معرفی کنین، ممنون میشم. به بزرگ شدن کانالمون کمک کنین، اینجوری ما هم بیشتر تشویق میشیم که ویدیوهای بیشتری واسهتون درست کنیم. و الان 30,000 شدیم توی یوتیوب. مرسی به خاطر حمایتی که از ما میکنین. توی اینستاگرام هم که الان نزدیک 70 تاییم. و حالا دیگه تا روزی که ما فعالیم توی فایتر دیلی، همیشه میام اینجا واسهتون راستش رو میگیم، خبرای داغو میام واسهتون تحلیل میکنیم. دمتون گرم. ایشالا بتونیم در آینده برنامه‌های بهتری هم واسهتون درست کنیم. بچه‌ها مواظب خودتون باشین. ویدیوی بعدی به احتمال زیاد سوال جواب، اگر سوالی دارین همینجا زیر بپرسین. من نزدیک 7-8 تا ویدیو رفتم نگاه کردم زیر ویدیوهای قبلی، احتمالاً خیلی از این چیزا رو میس کردم از اون قدیمی ترا. به خاطر هم اگر سوالی دارین زیر این ویدیو بپرسین. و تو رو خدا سوالای واضح بپرسین. خب یعنی بعضیا میان اصلا معلوم نیست چی میپرسن، اصلا فکر نمیکنن خودشون متوجه بشن چی نوشتن. حالا یه مثالی براتون میزنم تو ویدیو بعدی. بچه‌ها دمتون گرم، مواظب خودتون باشین. خداحافظ.